کاران برنامه که به صورت مستقیم در آجندا سهیم هستند رول و یا نقش کوهاست داده شده است که دارای یک سلسله مسئولیت ها و صلاحیت هایی هست که می خواهیم متوجه آن باشید. لطفاً در بخش های هاست منیجمنت که شامل روشن و خاموش نمودن مایک های سایر حاضرین، صلاحیت های کمره و صفحه، صلاحیت های ریاکشن و چت باکس و حاضری و اجازه نامه ورود می باشد مداخله ننمایید. این بخش مربوط تیم تکنیکی دانشگاه می شود. ضمناً در صورت روشن ماندن مایک های حاضرین و یا بیرون نمودن اشخاص و افراد ناخواسته از جلسه اقدام ننمایید. در صورتی که تعداد اشتراک کنندگان به حد اعظم برسد، تیم تکنیکی برای ثبات و نظم جلسه لینک را بسته نموده و ممکن در حدود 50 ست اضافی را به شکل رزرو خالی نگه دارد. از این رو در صورت آمدن درخواست های اشتراک شما اقدام به اکسپت نکنید. از همه مهمتر این که اگر میخواستید جلسه را نسبت به هر مشکلی ناخواسته وقتتر از مدت زمان معین ترک نمایید و یا به هر دلیل که شده است لطفاً از فشار دادن گزینه End Call for Everyone که بعد از کنسل برایتان ظاهر می شود جداً خودداری نمایید. حتی ترجیح می دهیم که از گزینه کنسل به صورت کلی پرهیز کنید و مستقیما تب و یا برنامه گوگل میتتان را کلوز یا بسته کنید. دوم، از سایر حاضرین و اشتراک کنندگان در برنامه تقاضا به عمل می آوریم تا پیام های چت باکس را صرفاً غرض سوالات و مسائل مرتبط با برنامه استفاده نمایند. هرگاه معلومات غیر مرتبط توسط افراد پرسیده شد، ممکن شخص مذکور از جلسه حذف گردد. بر علاوه از همه حاضرین جدا تقاضا به عمل می آید تا از علامت بلند نمودن دست هرگز در جریان برنامه استفاده نکنند. این گزینه صرف در بخش سوالات و جوابات مورد استفاده قرار می گیرد. شما می توانید جهت ابراز نظرتان از بخش ریاکشن ها استفاده کنید و در استفاده از آن نیز منصفانه عمل نمایید. لازم به ذکر است که هرگاه در جریان برنامه ارتباطتان قطع شد و یا بیرون شدید دوباره می توانید از طریق لینک اصلی وارد شوید. همچنان اگر با کدام مشکل تکنیکی برخوردید می توانید با مدیر صاحب مربوط که با شما لینک برنامه را شریک ساخته است در تماس شوید و اگر مشکل اساسی داشته باشید آنها تیم نشرات را در جریان خواهند گذاشت. سوم، آجندای برنامه با سایر اشتراک کنندگان از قبل در اشتراک گذاشته شده است. از این رو تغییرات در آن و یا درخواست تغییر در روند آجندا سبب مشکلات برای تیم عاملیت وبینارها و کنفرانس ها خواهد شد و سایر مقامات دانشگاهی تقاضا به عمل می آید که در این زمینه با ما همکار باشند. تشکر از حضور پربارتان. خوش آمدید. حمد بی حد آن خدای پاک را، آن که ایمان داد مشت خاک را، آن که در آدم دمید و روح را داد از طوفان نجات و نوح را، آن که فرمان کرد قهرش باد را تا سزای داد قوم عاد را، آن که لطف خویش را اظهار کرد بر خلیلش نار را گلزار کرد. عرض سلام و درود و احترام محضر تمامی شما بزرگواران حاضر در وبینار، بالاخص جناب محترم پوهنیار عبدالفرید سالنگی رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن، محترم پوهنمند سهیلا عرفانی معاون علمی، محترم استاد عادل زمانی معاون امور و محصلان، معاون اداری دانشگاه، اعضای محترم هیئت رهبری هر یک، جناب محترم دکتر ظریف علم استانکزی، محترم دکتر ضمیر اسمرئی، محترم دکتر فقیری، محترم دیپلم سید احمد ابراهیمی، محترم استاد فائزه زیرک، رؤسای محترم دانشکده‌های 16 گانه، مدیران مدبر 3 گانه دانشکده‌ها، آمرین دیپارتمنت‌ها، استادان ورزیده، دانشجویان کوشا و تواناییمان و تمامی شما عزیزان و بزرگوارانی که چه از بیرون و چه از داخل دانشگاه بیننده ما هستیم و همچنان سلام خاص با اون عزیزانی که از کانال یوتیوب دانشگاه آنلاین زن ما رو تماشا می‌کنن. شما رو با یکی دیگر از سلسله وبینارهای دانشگاه آنلاین زن این بار با میزبانی دانشکده اقتصاد زیر عنوان از بیکاری تا فرسایش مهارت و پیامدهای فردی و اجتماعی آن
با ارائه محترم دکتر پهنیار دکتر جاوید احمد گلستانی خوش آمد میگوییم. من راکع حابیل با همکار خوبم بانو فاضی استانزه در خدمت شما هستیم. اجازه دهید به نمایندگی از دانشگاه آنلاین زن مراتب قدردانی خود را از حضور شما ابراز نمایم. از شما دعوت میکنم کتاب‌های برنامه با ما همراه باشید، زیرا قرار است در لابلای برنامه ما یک ویدیویی از تحلیف دانشجویان دانشکده طب معالجوی را مراسم سوگندشان را و نشر بسپاریم. بدون شک ویدیو و اون احساسی که در اون لحظه داشته و اون احساسی که در خود داره قطعا که شما را جذب خواهد کرد. در نخست برای اینکه فضای نشست ما ملکوتی گردد از قاری محترم بانو یلدا محمدی دعوت می‌نمایم با تلاوت آیات از کلام الله مجید زینت‌آرای محفل ما کردن. قاری صاحب بفرمایید. قاری صاحب محمدی هستین شما در وبینار؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للعنان. صدق الله العظيم. اللهم تقبل تلاوتنا واغفر ذنوبنا وارزقنا فهم كتابك والعمل به برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاک اللهم الخیر. کمی مشکل تکنیکی به یکی از همکاران ما پیش شده. تا اون زمان را من محترمانه از تیم تکنیک دعوت میکنم تا به نشر بیوگرافی مهمان امشبمون بپردازن. تیم تکنیک استید در اختیار شماست، بفرمایید.
عزیزان، به خاطر اینکه تعداد در گوگل میت زیاد شده، تقریبا 900 نفر در گوگل میت به شکل مستقیم و 300 و چند نفر هم به شکل کانتریبیوت دارن ما رو تماشا میکنن. از این خاطر مشکلات تکنیکی پیش میشه. اگر تیم تکنیک ویدیو را آماده دارن لطفا نشر بکنن، در غیر از او پیش میریم با بخش بعدی آجندا. خب در این قسمت محترمانه از رئیس رزمجو، رئیس دانشکده زراعت دعوت میکنم تا به سخنان افتتاحیه بپردازن تا وقت انشاءالله که مشکل تکنیکی هم برطرف میشه. رئیس محترم اگر در وبینار هستین بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت ریاست عمومی پانتون آنلاین زن، معاون صاحبای گرامی، اعضای هیئت رهبری و همه مهمانان گرانقدری که در این برنامه حضور دارن و خوش آمدید میگم شما رو به یکی از مفیدترین شاید وبینارهایی که ما به سلسله وبینارهای هفتگی خودمون در پانتون آنلاین زن هر هفته برگزار میکنیم. وبینار این هفته ما همونطور که عنوانش رو حتما در جریان هستید، در مورد از بیکاری تا فرسایش مهارت و پیامدهای فردی و اجتماعی هستش که توسط یکی از بهترین اساتید دانشگاه آنلاین زن و یکی از باسابقه ترین اساتید ما این وبینار برگزار خواهد شد و میهمان این وبینار هستن. همونطور که میدونید ما یک سری از مهارت‌هایی رو هر انسانی در طول زندگیش با توجه به تلاشایی که میکنه اینها رو به دست بیاره و با توجه به همون مهارت‌ها ممکنه که یک سری شغل‌هایی رو داشته باشه و شروع به انجام کار کنه و از اون مهارت‌هاش استفاده کنه. ما وقتی که از این مهارت‌ها استفاده می‌کنیم که خب استفاده مداوم از اون باعث میشه که آپدیت کنیم خودمون رو، همیشه از اینها استفاده کنیم و همیشه به روز باشیم و مهارت ما در او حالا اسکیل یا توانایی که داریم روز به روز افزایش پیدا کنه. اما اگر اتفاق بیفته و از اینها ما نتونیم استفاده کنیم، خودتون استاد حتما تشریح خواهند داد که ممکنه که این مهارت‌ها کم کم بشه و یا فرسایش پیدا کنه. اگر بخوایم یک مثال ساده بزنیم، اگر که شما تایپ کردن یا ورد تایپ کردن یا برنامه ورد رو یاد داشته باشید، شاید خیلی سریع به عرض چند ثانیه بتونید یک جمله یا یک خط رو نوشته کنید. اما اگر یک سال دو سالی از این مهارت استفاده نکنید، کم کم سرعت شما پایین میاد و اصطلاحاً این مهارت شما فرسایش پیدا میکنه. در همه زمینه‌ها به همین شکل است. اگر که ما تحصیل میکنیم به یک جای میرسیم، یک سری مهارت رو با توجه به رشته تحصیلی خودمون به دست بیاریم. اگر از این مهارت ها خود استفاده کنیم طبعا پیش میریم و یک روز به روز خود رو دیولپ میکنیم و اون مهارتمون خیلی خوبتر میشه. اما اگر از اونها استفاده نکنیم کم کم از بین میره. این هست که ما شاید یکی از اهداف ایجاد پانتون آنلاین زن هم همین بوده که این خلا ایجاد نشه و خانم ها ما بتونن که این شرایط تحصیلی رو داشته باشن، مهارت‌های خودشون رو پیش ببرن و به روز باشن و ما نمونه‌هاشو در پانتون آنلاین زن می‌بینیم. و طبعا این مسائل هم نه تنها فقط در هر فرد جداگونه تاثیر میذاره که در سطح اجتماع، در سطح کشور، در سطح دنیا تاثیرگذار هست. بیشتر از این وقت رو نمیگیرم. من مطمئن هستم که استاد نکات خیلی ارزنده‌ای رو در این زمینه آماده کردن تا به شما بگن و خیلی خوشحال هستم و خودم بی‌صبرانه منتظر هستم که ببینیم استاد محترم، استاد گلستانی گرانقدر در این زمینه چه چیزهایی رو به ما امروز آموزش خواهند داد. ممنون از شما که به من این فرصت رو دادین. تشکر میکنم یک بار دیگه از استاد گلستانی بابت این موضوع خیلی خوبی که انتخاب کردن. ممنون شما. یک جهان سپاس از شما رئیس محترم فرزانه رزمجو، رئیس دانشکده زراعت دانشگاه آنلاین زن بابت سخنان خوب و ارزشمندشان. در این قسمت از تیم تکنیک محترمانه دعوت میکنم تا ویدیو بایوگرافی مهمان امشب ما رو به دست نشر بسپارن. تیم تکنیک بفرمایید.
پژوهشگران متحدی که دانش را در خدمت توسعه انسانی قرار می‌دهند، نقش بی‌بدیلی در ساختن آینده بهتر دارند. پوهنیار جاوید احمد گلستانی یکی از این چهره‌های برجسته در حوزه اقتصاد است که با تلفیق تجربه دانشگاهی، پژوهش کاربردی و تعهد اجتماعی، مسیر علمی الهام بخشی را رقم زده است. جاوید احمد گلستانی پژوهشگر اقتصاد و دانشجوی دکترای اقتصاد در دانشگاه ملی چننام کره جنوبی است. حوزه اصلی فعالیت علمی او اقتصاد کار، اقتصاد مهارت‌ها و آموزش و اقتصاد توسعه با تمرکز ویژه بر نابرابری‌های بازار کار، شکاف‌های جنسیتی و سرمایه انسانی در کشورهای در حال توسعه و توسعه یافته است. او پیش از آغاز دوره دکتری سالها به عنوان عضو هیئت علمی دانشکده اقتصاد دانشگاه بلخ فعالیت داشته و دروس متعددی از جمله اقتصاد توسعه، اقتصاد عمومی و اقتصاد بین المللی را تدریس کرده است. تجربه ترکیبی او از تدریس دانشگاهی، پژوهش سیاست محور و همکاری با نهادهای بین المللی مانند سازمان بین المللی کار، USAID و GIZ نگاه او را به مسائل اقتصادی عمیقاً کاربردی و مسئله محور ساخته است. پژوهش‌های او در مجلات علمی منتشر شده و در کنفرانس‌های معتبر بین المللی در آسیا، آمریکا و استرالیا ارائه شده‌اند. تمرکز اصلی کارهای اخیر او بر نقش مهارت‌های شناختی و غیر شناختی وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. من خودم گرداندگی نکنم نمیشه. نه رئیس ببخشید مشکل اینترنتی دارم. بزرگوار مهمان برنامه امروز ما رزمجو سوی بزرگوار، اساتید عزیز و گرانقدری که در محفل امروز ما حضور دارند، دانشجویان عزیز، واقعا خوشحال هستم. مثلا که ما با مشکل تکنیکی برمیخوریم اما خوشایند به خاطر از اینکه وقتی تقاضا میره و ریکورد گوگل میدم میشکنانیم، این به این معنی است که برنامه‌ای که دانشگاه آنلاین زن داره برنامه‌های ارزشی هستند و از خاطر است که همیشه ما همکارانم برشان چالش میکشم که چگونه میتونن این چالش ها را عمل کنن. بدون شک گاهی وقت از دستشان به خاطر از اینکه مشکل نت هست، مشکل تکنیکی بیرون میشه از اداره، اما به هر حالش ان شاء الله که برنامه به شکل درستش پیش بره و ما هم چند لحظه وقتتون میگیریم تا که قسمت دوم بیوگرافی بهمان برنامه ما که از نشر پاس نشر شود که بفهمیم که ما در جامعه ما در افغانستان چنین کادرهای دلسوز و با استعدادی را داریم که هم افتخار آفرین برای خودشان، هم به جامعه افغانستان و علاوه خصوص دانشگاه آنلاین زن است. من از همکاران خواهش میکنم که قسمت دوم هم آماده نشر بسپارن، از خاطر من گرفتم که او از نشر نمانه. به هر حالش من تشکری میکنم از گلستانی سوی بزرگوار که از دیر وقتی است با دانشگاه آنلاین زن همکاری دارن، از جمله کادرهای جوان ما هستند. خداوند برشان طول عمر و میگونه و علمیتشان بیافزایه و خوشبختانه که نه تنها استاد ما هستند که در بخش‌های اداری هم دانشگاه را همکاری کردن و همکاری میکنم. تشکری میکنم از رزمجو سوی بزرگوار، هم عضو هیئت اداری دانشگاه ما. بعد که کم کم گفتیم چرا تکراری نشه، جا خالی کرده که همیشه برنامه افتتاحیه یا ما بودیم یا بانسایگان بود و تصمیم گرفتیم که همکاران اداری ما هم بیاین و اونا هم صحبت داشته باشن، ما باشان آشنایی داشته باشیم که چونین کسا ما در دانشگاه آنلاین زن داریم که خدمات عرضه میکنه. کل دانشگاه آنلاین زن سالنگی و زمانی و عرفانی نیست، که اینجا بیشتر از 800 استاد دانشگاه داریم، بیشتر از 150 همکار اداری و همکار فعال داریم که با ما همکار هستن و اینا هستن که به شکل داوطلبانه همیشه خدمات عرضه میکنن. خب من که بیشتر صحبت کردم، فکر کنم همکاران تکنیکی نتونستن که پس ویدیو را به دست نشر بسپارن. گلستانی سوی بزرگوار بسیار زیاد تشکر، موضوع خیلی خوبی را
تعیین کردین به خاطر بحث. انشاءالله که پای صحبت های شما بنشینیم و از تمام دانشجویان عزیز خواهش میکنم فرق نمیکنه مربوط کنم رشته هستین، چون کارتون سر و کارتون بیکاری است. وقتی که شما دکتر باشین کار پیدا نکنید به این معضل گرفتار هستین. این تنها مربوط به کسی که اقتصاد خوانده نمیشه، چون یک بود بیکاری اقتصادی است، یک بود روانی داره، بود اجتماعی داره. بنابراین تمام رشته ها را در بر میگیره و همه را شامل میشه. تا پایان برنامه پای صحبت های گلستانی بنشینید تا که بفهمین که معضل بیکاری چقدر چالش زاست، هم برای شخص، هم برای اجتماع و هم برای جامعه و هم برای دولت ها. از این خاطر است که ما همیشه با این معضل مواجه بودیم و این مشکلات همیشه وجود داشته. به هر حال ان شاء الله اگر همکاران تونستن در کنم قسمت بازی ویدیو را آماده کردن، ما فعلا ما خودم گردانندگی میکنم، ما که خدمت گلستانی سیک میتونم، چون همکار ما دو بار از برنامه اوت شدن، اینترنتشون حتما ضعیف است. گلستانی سیک بزرگوار شما بفرمایید اگر همکاران تونستن با بخش ثانیه قسمت دوم ویدیو را نشر میکنن. سلامت باش رئیس، تشکر بسیار زیاد. باش که ما با مشکل تکنیکی بر نخورم. امی اسکرین تانه که شیر میکنین گلستانی سے باشم که شما پروفشنال هستین، ما میبینم برنامه تانه، اما به دلیل تراکم زیاد آمد برو خوب شد که کمی وقت داره میگیره. بفرمایید. اول ما ایرور گرفتم و دوباره حالا شد، باز خوب شد، مشکل حل شد. تشکر رئیس بزرگوار و همچنان استاد رزمجوی گرامی از سخنرانی افتتاحیه‌تان و تشکر از رکورد شکستاندن محصلین دانشگاه آنلاین زن و اساتید گرامی و اشتراک کنندگان بیرونی که داره. واقعا یک رکورد است که در حدود بیشتر از 1000 نفر در یک برنامه علمی اشتراک میکنن. ما و شما در اغلب موارد میبینیم که برنامه‌های علمی کمتر بیننده و شنونده داره، ولی این برنامه‌هایی که ما در دانشگاه آنلاین زن راه اندازی میکنیم وقتی رکورد میشکنانه، نشان میده که هنوز افراد هست که شدیداً تشنه و گرسنه کسب علم و دانش است. هنوز هم افراد هست که به دنبال رفتن به جذب اطلاعات مؤثر و مفید است تا اطلاعاتی که فقط یک نشخوار اطلاعاتی است و هیچ چیزی بر ذهنیت و تفکر و مهارت انسان‌ها اضافه نمیکنه. ما در برنامه امشب، البته بر ما شب است دیگه که تقریبا 12:30 بجه شب میشه، تا این برنامه رو ختم میکنم شاید تاریخ هم تیر شد، روز دیگه میشه، صبح میشه. به هر حال وقتی حضور گرم و پرشور تعداد زیادی از محصلین و اساتید رو میبینیم، ما هم انرژی میگیریم و شوق و تلاش بیشتر کنیم. موضوعی را که در برنامه امشب در موردش صحبت میکنیم، البته با معذرت که بیشتر جنبه های منفی داره، ولی کوشش میکنیم که طور صحبت کنیم که بتانیم به نحو خود رهایی ببخشیم از جنبه های منفی و ما بیشتر تمرکز ما طور باشد که نگذاریم این جنبه های منفی ما را زیر بگیره و در حقیقت از اون مسیر و هدفی که داریم منحرف شد. 3 کلیدواژه در بحث امشب ماست یا در وبینار فعلی ماست: بیکاری، استهلاک و مهارت و پیامدهای استهلاک مهارت ناشی از بیکاری. در اول بین خیلی واضح و ساده بگویم که ساختن و از بین رفتن مهارت شبیه ساختن و از بین بردن یک خانه است. ما خانه را ماها زحمت میکشیم تا اعمار کنیم. چقدر ظریف کاریا داره. هر بخشش باید با ظرافت خاصش کار شود تا این ساختمان اعمار شود. اما یک اتفاق ناگهانی بیفته که در ظرف چند ساعت خانه تخریب میشه و کلی از بین میره. اون سرمایه گذاری ماها و سالهای ما به یکبارگی ضرب صفر میشه. حالا ساختن و از دست دادن مهارت هم عین چیز است. گاه در زندگی اتفاق میفته که اون سرمایه گذاری که ما ماها سالها انجام دادیم، دهها انجام دادیم تا چیز را بیاموزیم،
و از او به خاطر بهبود زندگی فردی، فامیلی، اجتماعی، کشوری و جهانی استفاده کنیم، یک اتفاق میفته که بگوارگی از ما میگیره و یا حداقل کاهش میده. و این باعث میشه که گاه ما سرخورده شویم، گاه ما پشیمان شویم از اوقات زحمتی که کشیدیم، از تلاش کردیم، میبینیم که یک اتفاق نه چندان قوی او را از ما میگیره. از اون لحاظ امشب در مورد از بحث میکنیم که وقتی ما بیکار میشیم چه تأثیری میتونه روی مهارت ها داشته باشه که ما در اثر یک سرمایه گذاری وسیع و طولانی مدتی که در قسمت آموزش و مهارت ها داشتیم او از ما میگیره و چه کار کنیم که او پیامدهای منفی و همچنان پیامدهای که ما را امکان داره از اجتماع دور بسازه اونا کاهش پیدا کنه. به هر حال یک موضوع دیگر که باید بگوییم است که بحث وبینار امشب ما نه بر اساس دانش عمومی بلکه بیشتر بر اساس دانش تحقیقی است که خودم به دست آوردم و بیشتر مبتنی بر یک دانش تحقیقی علمی است که قرار است برای شما شریک بسازم که بیکاری کدام مهارت‌های ما را بیشتر آسیب می‌رساند و چه کار کنیم که از آسیب رسیدن به مهارت‌ها جلوگیری کنیم. یک مقدمه داریم، بعد میریم در مورد بررسی و مشارکت تحقیقی ما انجام دادم صحبت میکنیم و در مورد روش‌های، شاخصه‌ها، نتیجه‌گیری و پیشنهاداتی کوشش میکنیم که ما را از مشکلات نجات بدهد. البته با معذرت که بخش عمده اصطلاحات انگلیسی است، چون تحقیق انگلیسی است و تلاش کردم که کلیدواژه‌های مهم را به زبان فارسی هم نوشته کنم به کسایی که نمیتونه انگلیسی را بدانه. البته مطمئن هستم که اکثریت محصلین ما انگلیسی را میدانند و اکثریت استادای ما انگلیسی را میدانند. برای وقتی ما از مهارت صحبت میکنیم، مهارت چی هست؟ مهارت توانمندی ما در قسمت استفاده از دانشی که کسب کردیم و چگونگی انجام یک کار و حل یک مشکل است. و دو نوع مهارت را که ما قرار است این وبینار در موردش صحبت کنیم که امکان داره بیکاری روی از تاثیر بگذاره، یکی مهارت‌های شناختی است که ما به نام کوگنیتیو اسکیلز یاد می‌کنیم که برمیگرده به هوش، ذکاوت و توانمندی ذهنی ما. این هوش و ذکاوت و توانمندی ذهنی را امکان داره ما در اثر آموزش به دست بیاریم و گاهی هم امکان داره به صورت فطری وجود داشته باشه. یک بخش به صورت آموزش به دست میاد، یک بخش توسط تجربه به دست میاد، یک بخش توسط کمک اعضای فامیل به دست میاد، یک بخش توسط مشاهدات ما از اجتماع به دست میاد. روش‌ها و به شکل متدهای گوناگون وجود داره که بر ما کمک میکنه تا ما هوش، ذکاوت و همچنان توانایی ذهنی خود را تقویت ببخشیم. و وقتی این هوش، ذکاوت و توانمندی ذهنی ما تقویت بخشیده شد، ما میتونیم از او در قسمت انجام وظایف روزمره، وظایف کاری، وظایف اجتماعی و حل مسائل و پرابلم های زندگی استفاده کنیم. ما در کل سه نوع یا سه کاتگوری مهمی از مهارت‌های شناختی رو میتونیم تشخیص کنیم. یکی مهارت‌های حسابی هست، مهارت‌های سواد است و مهارت حل مشکل یا حل مسئله است. مهارت حسابی بیشتر سر و کارش با اعداد و ارقام ریاضیاتی است. البته نه اون ساده‌ای که ما فقط بگیم 50 جمع 50 100 میشه، بلکه که ما بتونیم دسترسی به اون اعداد و ارقام داشته باشیم، استفاده کنیم و با صورت انتقادی هر عدد و رقمی را که می‌بینیم اون را تجزیه و تحلیل کنیم. نه که وقتی میگیم 2 جمع 2 4 میشه باید استدلال هم داشته باشیم که چرا. و وقتی میریم روی مهارت‌های ثبات صحبت میکنیم، البته این مهارت‌های ثبات با اون ثباتی که ما میگیم وقتی صرف 12 شدیم آدم با ثبات میشه فرق میکنه. این ثبات برمیگرده به این که ما بتونیم به منابع نوشتاری، منابعی که متن است نوشته میشه، منابعی که خوانده میشه دسترسی پیدا کنیم و اون منابع رو درک کنیم و اون منابع رو بتونیم ارزیابی کنیم و مطابق با آنچه درک و ارزیابی کردیم ما عمل و عکس العمل نشان بدیم و به نحو از اونا در قسمت کارهای خود استفاده کنیم. و وقتی میریم به سمت مهارت‌های حل مسئله، این نوعی از مهارت‌هایی است که
برای ما کمک میکنه با اون سلسله از مشکلات و چالش ها به خاطر رسیدن به هدف خود که راه حل وجود نداره، ما یک راه حل بسازیم. به این معنی است که برای یک مشکل جدید ما یک راه حل جدید میسازیم. و عرصه نو مهارت رو مثل که پیشتر گفتم به شیوه‌های گوناگون میتونیم کسب کنیم و او را تقویت کنیم و بیشتر تمرین کنیم و با تمرین و بیشتر و بیشترش بسازیم. نوع دیگه از مهارت‌هایی که امروزه خصوصا در قرن اطلاعات و ارتباطات و در عصر تکنولوژی و هوش مصنوعی یا AI خیلی هم مهم جلوه میکنه و مهم است، مهارت‌های غیر شناختی است. این مهارت‌های غیر شناختی بیشتر برمیگرده به ویژگی‌های شخصیتی افراد، نگرش‌ها و طرز دیدشان، ارزش‌هایی که داره و اشتیاق و پشتکار افراد برمیگرده. ما دو کاتگوری مهم از مهارت‌های غیر شناختی را در اینجا در موردش بحث می‌کنیم. مهارت‌های غیر شناختی اولیه است که برمیگرده به 5 ویژگی شخصیتی بزرگ. این 5 ویژگی شخصیتی بزرگ شامل طرز تفکر باز است، شامل وظیفه شناسی است و همچنین برونگرایی افراد است، سازگاری افراد است و ایموشنال استیبیلیتی یا ثبات عاطفی است. کاتگوری دوم از مهارت‌های غیر شناختی صبر است، حوصله و بردباری است. که ما اگر از لحاظ اقتصادی یا از لحاظ کاربردیش تعریف کنیم، میگیم اراده‌ای که ما منافع کوچک فعلی خود را فدا میکنیم برای به دست آوردن منافع بیشتر در آینده. و سوشال تراست است یا اعتماد اجتماعی، درجه‌ای که ما با افرادی که در اجتماع زندگی میکنن اعتماد داریم. به چه سطحی؟ بین 0 و 10. 0 اصلا اعتماد نداریم، 10 بیشترین اعتماد را به افراد دیگر در اجتماع خود داریم. و کالچرال انگیجمنت است یا به نحو فعالیت‌های فرهنگی و اجتماعی، که درجه‌ای که ما در فعالیت‌های اجتماعی، در فعالیت‌های فرهنگی در حقیقت مشارکت میکنیم، تلاش میکنیم که با دیگران یک جا بریم به سمت یک هدف واحد و یک هدف مشترک. و نحو حضور ما در این وبینار جزئی از کالچرال انگیجمنت است. ما آمدیم همه گرد هم جمع شدیم و تلاش میکنیم چیز جدید را بیاموزیم. و یا مثلا اساتید دانشگاه آنلاین زن گرد هم جمع شدن تا یک فعالیت اجتماعی مشارکتی را انجام بدن به خاطر یک خدمت مهم برای اجتماع. اینا مهارت‌های غیر شناختی است که ما قرار است در این بحث در موردش صحبت کنیم که چگونه بیکاری میتونه اینا را آسیب بزنه و کدامش بیشتر آسیب پذیره. و بازم یک بخش از این مهارت‌ها فطری است، در درون ما وجود داره. از اون خاطر میگیم که ویژگی شخصیتی افراد. در اغلب موارد ویژگی شخصیتی افراد امکان داره از به شکل ژنتیکی از والدین انتقال پیدا کنه، به شکل ژنتیکی در دی ان ای ما وجود داشته باشه و این با یک بخشش قابل کسب است. ما میتونیم آموزش ببینیم، ما میتونیم اونا را به دست بیاریم از طریق آموزش، از طریق تجربه، از طریق مشاهدات و شیوه‌های گوناگون دیگه. خب انگیزه که ما قرار است در مورد بحث صحبت کنیم و بریم به سمتی که بیکاری کدام مهارت‌های ما را آسیب میزنه و او را فرسایش میکنه است که مهارت‌ها در دوران بیکاری کاهش پیدا میکنه. چه بخوایم چه نخواهیم، مثل که استاد رمزجو در اول گفت وقتی ما بیکار میشیم در حقیقت اونمون مهارتی که داریم دیگه تمرین نمیکنیم. وقتی تمرین نکردیم از یاد ما میره، فراموشش میکنیم. پس مهارت در دوران بیکاری کاهش پیدا میکنه بر اثر عدم تمرین و مهارت. چون وقتی ما بگیم که practice makes perfect یعنی تمرین در حقیقت کامل میسازه، همین معنا داره. وقتی ما تمرین نکنیم خب دیگه ما اون مهارت خود را از دست میدیم. ولی حرف اصلی اینجاست که اکثریت مطالعات موجود در قسمتی که تحقیق میکنن تاثیر بیکاری روی مهارت
به صورت غیر مستقیم این تحقیق را انجام میده. به دلیلی که خیلی مشکل است ما مهارت افراد را بیایم سنجش کنیم. یک فرد مثلا مهارتش چند است. ما میتونیم سطح آموزش رسمی افراد رو سنجش کنیم که یک کسی مثلا فارغ سن 12 است، یک کسی لیسانس داره، مثلا 16 سال درس خوانده، یک کسی 18 سال درس خوانده ماستری داره، یک کسی 22 سال درس خوانده دکترا گرفته. اما اینکه واقعا درجه مهارتش چند است، اسکور مهارتش چند است، خیلی چالش برانگیز است. از این خاطر دانشمندان اقتصادی چیکار میکنن؟ از طریق تاثیر بیکاری روی دستمزد، روی معاش، به نحو اینا چی میکنن؟ یک نوع تخمین میزنن تاثیر بیکاری روی مهارت، روی کاهش مهارت. چرا؟ به دلیلی که ما در اقتصاد باورمند به این هستیم که کسی که معاش بیشتر داره او معلولیت بیشتر داره و کسی که معلولیت بیشتر داره مهارت بیشتر داره. حالا وقت بیکاری روی معاش تاثیر میگذاره، یعنی که این روی معلولیت سر تاثیر گذاشته و این تانسته در اخیر روی مهارت و ظرفیت فرد تاثیر بگذاره. و اما به این نوع ارزیابی یک چالش وجود داره، یک رقت مشکل وجود داره، یک محدودیت وجود داره. چرا؟ به دلیلی که کاهش دستمزد نه تنها در اثر کاهش مهارت است، بلکه عوامل گوناگون دیگه داره که امکان داره دستمزد افراد کاهش پیدا کنه بعد از یک دوره بیکاری دوباره وارد بازار کار بشه. چون عوامل دیگه ای مثلا وقتی ما بیکار میشیم و خصوصا این دوره بیکاری افزایش پیدا میکنه، ما به خاطر خود از بیکاری نجات بدیم هر شغلی که پیش آمد خوش آمد. مثلا قبلا اگر ما $500 معاش میگرفتیم یا 20,000 افغانی معاش میگرفتیم، به دلیل یک عامل بیکار شدیم و بعد از یک مدت طولانی بیکار ماندیم، بعد از اون پیش خود به نحوی سرمایه بیکاری فشار میاره که میگیم حتی یک کار مقصد یک کار باشد پیدا شه و 5,000 افغانی هم بده قبولش میکنه. پس این باعث میشه که ما اونمو حداقل دستمزدی که حاضر به پذیرش هستیم کاهش پیدا کنیم. پس یک بخشش ناشی از کاهش حداقل دستمزد است که ما حاضر به پذیرش هستیم. یک بخش دیگه از ناشی از رویکرد کارفرماها نسبت به افراد است که بیکار شده. چون وقتی ما بیکار میشیم یک ذهنیتی که برای کارفرما ایجاد شده ای است که میگه حتما خود ظرفیت لازم را نداشته که بیکار شده. و سو هم معاش را پیشنهاد میکنه که پایین است، در حالی که درست نیست. امکان داره کاملا شرکت ورشکست شده باشه، امکان داره یک حالت بحرانی ایجاد شده باشه که ما یک شرکت ناگزیر شده ما را اخراج کنه یا ما ناگزیر شدیم که با بیکاری سوق پیدا کنیم. پس این روی کرده کارفرما نسبت به ما که ما را یک آدم کم ظرفیت جلوه میده، این در حقیقت نشان دهنده کاهش مهارت ما نیست، بلکه او روی کرد و دیدگاه یا نگرشی و کارفرما است. پس این عوامل میتونه روی چی تاثیر بگذاره روی معاش؟ تنها مهارت نیست، کاهش مهارت هست یک مورد، کاهش مهارت یک مورد تاثیرگذار است. مورد دیگر دیدگاه و نگرش کارفرما نسبت به ما که یک مدت بیکار ماندیم. و مورد بعدی اونمو در حقیقت تلاش ما به خاطر بیرون رفتن از این چرخه است. ما کوشش میکنیم هر شغل رو که پیش آمد و خوش آمد رو قبول میکنیم تا از این چرخه نجات پیدا کنیم. و من در این تحقیق چیکار کردم؟ در این تحقیق تلاش کردم که نشان بدم که آیا بیکاری واقعا باعث کاهش مهارت میشه یا نه بیشتر به دلیل نگرش کارفرما و به دلیل رویکرد خود ما نسبت به که زودتر از چرخه بیکاری برای دستمزد ما کم میشه. و اگر واقعا مهارت کاهش پیدا میکنه و آسیب میپذیره از بیکاری، کدام مهارت بیشتر تاثیرپذیر است؟ کدام مهارت بیشتر در حقیقت در معرض ریسک و یا خطر بیکاری قرار میگیره؟ بحث امشب ما بیشتری است. ما چی کار کردم؟ ولی چیزی که قرار است ما مشارکت تحقیق ما باشد است که کدام مهارت‌ها بیشتر تحت تاثیر قرار میگیره. تحقیقات وجود داره که نشان میده که مهارت‌ها در مجموع تحت تاثیر قرار میگیره، اما کدامش هنوز ما نمیدونیم.
با استفاده از یک روش خیلی مدرن و جدید که روش کشسازی احتمال معکوس یاد میشه که نمیخوام به جزئیات روش بپردازم که برای شنونده ها کسل کننده و خسته کن نشه، ولی بحث اصلی ما است که صحبت میکنیم که مهارت هایی که ما در طول سالها تلاش کردیم، زحمت کشیدیم، خون دل خوردیم، پیش چراغ مشک شستیم، ببرقی را کشیدیم، سردی و گرمی را تحمل کردیم تا اونا را کسب کنیم و در خود توسعه بدیم، چرا بیکاری اونا را آسیب میزنه و کدامش بیشتر آسیب میزنه. ما با استفاده از دیتاهایی که تقریبا از بیشتر از 19 کشور عضو سازمان همکاری‌های اقتصادی و توسعه است، کشورهای پیشرفته، آمدیم به تحقیق این مسئله پرداختیم که بیکاری کدام مهارت‌ها رو تاثیر میگذاره و در چه سطحی. ما دو تا متغیر بیکاری داریم. ما در 5 سال بیکار بودیم یا نه؟ اگه بله، خب چه مقدار بیکار بودیم؟ 3 تا 6 ماه، 7 تا 11 ماه، 1 تا 2 سال، 3 تا 5 سال. چقدر این دوره بیکاری طول کشیده؟ چون از با این طریق ما میخوایم تست کنیم که اگر دوره بیکاری افزایش پیدا میکنه، با افزایش دوره بیکاری چقدر مهارت‌های ما کاهش پیدا میکنه. آیا فرق بین یک دوره بیکاری 1 ساله و دوره بیکاری 6 ماهه وجود داره یا نداره؟ کدامش بیشتر آسیب‌زاست؟ به عنوان متغیرهایی که ما در حقیقت میخوایم ارزیابی کنیم که کدامش بیشتر آسیب پذیره، ما 3 نوع متغیر اصلی داریم اینجا که در حقیقت متغیرهای مهارت شناختی است، مهارت غیر شناختی اولیه است و مهارت غیر شناختی ثانویه است. و ما به دنبال تست و یا امتحان و یا ارزیابی تاثیر بیکاری روی از این مهارت است. و تفاوت را که تحقیق ما نسبت به تحقیقات موجود ایجاد میکنه است که ما یک مجموعی از کشورهای مختلف را به یک بارگی ارزیابی میکنیم که واقعا نشان بدیم که کاهش مهارت یک مسئله عمومی جهانی است. یک مسئله که بر یک کانتکست مشخص و یک محیط و اجتماع مشخص است نیست. بدون در نظر داشته که ما در کدام محیط جغرافیایی زندگی میکنیم، وقتی بیکار شویم بیکاری تاثیرگذار است. چون مهم نیست که ما در کجا زندگی میکنیم، وقتی همی که فرصت تمرین کردن مهارت، فرصت استفاده از مهارت از پیش ما گرفته میشه، مهم نیست که در انگلیس از ما گرفته میشه، در افغانستان از ما گرفته میشه، آمریکا گرفته میشه، فرانسه گرفته میشه، کره گرفته میشه، وقتی اون فرصت از ما گرفته شد پس آسیب میزنه. و راهکاری که ما را کمک میکنه تلاش کنیم آسیب نزنه، با بیشتر در اواخر در موردش صحبت میکنیم. به هر حال با میگذاریم از بخش مدل، چون فرمولای ریاضیکی زیاد داره، بریم مستقیم در مورد نتایج صحبت میکنیم. او از مجموعه مهارت‌هایی که ما کسب کردیم کدامش واقعا بیشتر متاثر میشه، بیشتر آسیب میبینه. و وقتی ما میریم به سمت نتایج، یکی از مواردی که من اینجا کار کردم این است که برای اولین بار در اولین مرحله تأثیر بیکاری را روی مجموعه مهارت‌ها تست کردم. فکر کنید کل مهارت‌ها رو به عنوان یک اندکس یا یک شاخص در نظر گرفتم و بعد آمدم تست کردم که اگر ما در اثر بیکاری به نحو تمام مهارت‌های خود را تا اندازه از دست بدیم و فرسایش شود در چه سطح است. شما وقتی علامت منفی را در مقابل اعداد می‌بینید، وجود علامت منفی نشان دهنده چی است؟ از دست دادن و مهارت است. اگر جای اینجا علامت مثبت بدین، به این معنی است که مهارت را ما از دست نمیدیم. هر جایی که علامت منفی دیدین نشان دهنده است که ما مهارت را از دست میدیم. و اگر درجه و منفی بودن کم بود، به این معنی است که ما کمتر از دست میدیم. شما وقتی کامپوزیت ایندکس یا مجموعه از مهارت‌ها را می‌بینید -11 است. و چه معنی است؟ به این معنی است که کسایی که بیکار شدن در حدود 11 0.11 انحراف معیار اینا مهارت خود را از دست دادن.
که هرگاه اینا رو به اساس نمره یا اسکور در نظر بگیرید که به اساس شبیه امتحان توفل یا امتحان آیلتس زبان انگلیسی است، در حدود 20 تا 30 نمره از مهارت خود را ما از دست دادیم. و به مو شکل وقتی ما اینا را به اساس شاخص‌های کوچکتر ارزیابی میکنیم که شاخص مهارت شناختی است، مهارت غیر شناختی اولیه و ثانویه است، در بین این سه کاتگوری مهارت باز مهارت غیر شناختی اولیه بیشتر آسیب پذیر است. این مهارت‌های غیر شناختی اولیه اونمو 5 تا ویژگی شخصیتی بزرگ است. بیشتر در موردش یاد کردیم: سازگاری با محیط، وظیفه شناسی، برونگرایی و 2 تا مورد دیگه مثل ثبات عاطفی. ایناست. و وقتی میریم به 2 تا مهارت ثانویه غیر شناختی کمتر آسیب پذیره. حالا وقتی ما بریم با جزئیات در موردش صحبت کنیم، از جمع مهارت‌های شناختی باز کدام بیشتر آسیب پذیر است؟ یعنی مرحله به مرحله میریم به سمت جزئیات کار. در بحث قبلی گفتیم که مهارت‌های غیر شناختی اولیه بیشتر متاثر میشه. اونم به صورت کلی 5 ویژگی شخصیتی بزرگ. اما وقتی میایم جدا جدا بحث میکنیم در جمع مهارت‌های شناختی، مهارت‌هایی که مربوط به حساب کتاب است بیشتر آسیب پذیر است. چرا؟ به دلیلی که اون نوع مهارت‌های حسابی که ما در محیط کار استفاده میکنیم فرق نمیکنه که حتما محیط کار اقتصادی حسابداری یک شرکت باشه. در هر نوع کاری که سر و کارتان با اعداد و ارقام باشه، برای محصلین طب که سر و کارشون با یک جدول است که مریضای خود رو یادداشت میکنن که امروز چند مریض آمد، چند تاش تداوی کرد، چند تاش مرخص شد، چند تاش مان، چند تاش به بستر رفت، برای مهم است. حساب است دیگه. پس میبینید وقتی شما در شفاخانه حساب میکنید که چند مریض آمد، در حقیقت بستر شد، چند مریض رخصت شد، ما چه مقدار دوا مصرف کردیم، والا اونجا شما حسابدار نیستین، یک نرس هستین، دکتر هستین، ولی باید حساب کنید. اما او حساب مختص به وظیفه شماست، مختص به شفاخانه است، مختص به اتاق عملیات است، مختص به اتاق بستر است. او را دیگه در خانه استفاده کردن نمیتونه. ما در خانه نمیشه که یک بستر مریضی داشته باشیم بیایم سر اعضای فامیل خود امتحان کنیم که والله ما بیکار ماندیم، بیایم سر شما امتحان کنیم که چی نشه. ما از دست تا مهارت خود. از اون خاطر مهارت های حسابی بیشتر تاثیرگذار است، چون بیشتر مشخص برای یک محیط کاری است. وقتی مشخص به محیط کاری بود و در روزمره کمتر فرصت استفادهش وجود داشت، بیشتر متاثر میشه. چون اون مهارت زمانی تقویت پیدا میکنه که ما کار میکنیم، کار را از دست داریم او هم دیگر کاهش پیدا میکنه. اما مهارت های ثبات که برمیگرده به خواندن و نوشتن، مهارت های حل مسئله کمتر تاثیرپذیر است. هنوز هم شما میبینید که نتیجه منفی است، اما درجه کمتر است. چرا مهارت های ثبات درجهش کمتر است؟ به دلیلی که ما به نحو روزانه حتی اگر بیکار هم هستیم با خواندن و نوشتن سر کار داریم. مثلا که از خانه میبریم هزارها بیلبورد چشم ما میخوره و خیلی های ما عادت داریم که بیلبوردها رو بخوانیم و باعث میشه که ما توی خواندن ما از دست نره. روزانه ما چندین بار مسیج نوشته میکنیم. حالا خب خیلی ساده است، روزانه ما 10 بار فیسبوک خود چک میکنیم، لینکدین خود را، اینستاگرام خود را، در تمامش ما مواجه هستیم با متن‌های نوشتاری. میخوانیم، نوشته میکنیم، کامنت میدیم، مسیج میکنیم و طبعا کمتر آسیب پذیره. چون شما همون نوشته را مثلا امی سواد را یا امی بیشتر را فرضاً امی آسیب را که شما در اسلایت میبینید کمتر فرضاً زندگی حتی در روزمره حتی مکتوب هم که نوشته میکنیم شما گاهی با واژه مثل مختص سر میکنید در اون مکتوب و در خانه و در روزمره در کار و همچنان در خواندن یک متن در فیسبوک شما سر میکنید. نزول هاست کمتر آسیب میبینید. ما مهارت‌های علم مثلا کمتر آسیب میبینه به خاطر که ما روزها در زندگی روزمره 10 بار فکر میکنیم که یک مشکل حتی روزانه خودش را هم حل کنیم. یکی از گاهی
من به شوخی میگم که یکی از مهمترین مسائلی را که ما روزمره حل میکنیم یا که چی بپزیم یا شب چی بخوریم. ای تو روزانه 3 تا تصمیم مهم که میگیریم نه خب به هر حال برای ما و شما افغانستانی ها یک چیز معلوم دار است که میخوریم، ولی میگم 4 تا شب از کلان یک بحث است. پس این مشکلی که حل میکنیم در حقیقت یک مسئله را حل کردیم. گاهی مثلا یک مشکل فرزند خود را، مشکل دوست خود را، مشکل رفیق خود را، مشکل همکار خود را، همکارای مثلا اجتماعی خود را حل میکنیم. اینا باعث میشه که ما مهالت‌های المثلا کمتر آسیب ببینیم. از اون لحاظ ما باید کار کنیم که حداقل مهارت‌های حسابی را که از اثر بیکاری آسیب میبینه به نحو زمینی فراهم شود که در خانه، در محیط اجتماعی تا اندازه‌ای که میتونیم استفاده کنیم. ولی چون بیشتر گفتم که اینا بیشتر مختص به محیط کار است، کمتر استفاده میشه در خانه، از اون لحاظ آسیب پذیر است. و جالب قضیه اینجاست که کدام مهارت‌های غیر شناختی اولیه بیشتر تاثیرپذیر است. دو تا از مهارت‌های غیر شناختی اولیه که بیشترین تاثیرپذیری خود را دارد، ثبات روانی، احساسی، عاطفی ماست. شما می‌بینید بیشترین درجه منفی از ثبات عاطفی دارد و بعد از ثبات عاطفی درجه منفی بعدیش در مورد وظیفه شناسی ماست. بعد در مورد اکستراورژن یا عمود حرکت برونگرایی ماست. اگریبل نیست که سازگاری است، کمترین آسیب را می‌بینه تا شما می‌بینید که علامات منفی ندارد. و اوپن ماینددنس یا به نحو باز بودن به تجربه جدید مثبت است. به دلیل چی؟ به دلیلی که بیکاری باعث میشه ما بیشتر تلاش کنیم تجربیات مختلف را کسب کنیم و تجربیات در خود حفظ کنیم و از او استفاده کنیم تا در آینده ها با بیکاری مواجه نشیم. و اما ثبات عاطفی به شدت تاثیرپذیر است. چرا ثبات عاطفی تاثیرپذیر است؟ عوامل مختلف وجود دارد. اولی که بیکاری باعث میشه که روی عزت نفس و هویت ما صدمه ببینیم. چه بخوایم چه نخواهیم، ما به عنوان در حقیقت بشر، به عنوان افراد که شغل یک بخش مهمی از ماهیت زندگی ماست، از هویت ماست، از امروزی که ما خود را میشناسیم به نحو با کار کردن سر کار داریم. وقتی میریم به مکتب به نحو کار کردن است، درس میخوانیم و وقتی ما یک بارگی شغل را از دست میتیم، کار را از دست میتیم، احساس میکنیم که ما به نحو هویت خود را از دست دادیم. این احساس باعث میشه که ما اونمو ارزشمندی و خودباوری خود را از دست بدیم. و از دست دادن خودباوری شدیداً آسیب روانی و ذهنی بر ما وارد میکنه. دومش احساس پوچی و بی‌هدفی میکنیم. از دست دادن شغل باعث میشه که ما هدف و مسیر زندگی خود را از دست بدیم. چون بیکار هستیم، درآمد نداریم. در خیلی موارد بیکاری که درآمد را از ما میگیره، هدف و مسیر را از ما میگیره. به دلیلی که یک آدم بیکار، یک آدم بی درآمد، حتی اگر هدف مسیر هم داشته باشه، برای رفتن به سمت هدف و مسیر یک ابزار کار داره که در اغلب موارد و ابزار داشتن توانمندی مالی است. ما نداریم دیگه به عنوان بیکار. و این ما رو سرگردان میکنه، با تشویش میندازه و این تشویش باعث میشه که ما ثبات عاطفی خود را از دست بدیم. موضوع بعدی اضطراب مالی و عدم امنیت است. ما که بیکار میشیم دیگه توانایی تأمین معاش زندگی روزمره خود را نداریم. آینده و امنیت مالی ما آسیب میرسه و این باعث میشه که ما در حقیقت مواجه با یک فشار عظیم روانی شویم. هر یک ما مطمئن هستم بجز دانشجویان ما که شاید با بیکاری مواجه نشده باشند، چون هنوز در مرحله دانشجویی است، ما به عنوان اساتید حتما یک دوره بیکاری رو سپری کردیم. مطمئنا حالا در ذهن ما خطور میکنه که در اون دوره بیکاری چقدر روانی و عاطفی ما آسیب پذیر بوده، چقدر اضطراب داشتیم، چقدر فکر کردیم که چطور میشه این بیکاری تا چه وقت ادامه خواهد پیدا کرد و بعد این زندگی چه رقم خواهد شد. مورد بعدی
انزوا ایجاد میکنه بیکاری. وقتی فکر کنیم وقتی ما در محیط کار هستیم با دیگران تعامل داریم، با همکارای خود، با مشتری، با کسی که میای با ما کار میکنه، مثلا محصلین طب ما وقتی انشالله دکتر شوند، وقتی وارد محیط کار میشن با سایر دکترها، با مریض، با همکارانشان، با کارمندان بخش اداری سر و کار دارن، تعامل دارن. وقتی به کار میشه یک بارگی از این تعامل اجتماعی دور میشه. اما میدونیم که یک بخشی از هویت زندگی انسانی تعامل است، تعامل اجتماعی، اجتماعی بودن ما. وقتی ما اجتماعی بودن از دست دادیم، دیگه میریم به سمت تنهایی و انزوا، و این انزوا خطرناک است و باعث میشه که ما به سمت افسردگی بریم. نوسانات خلقی شدید رو پیدا میکنه و این نوسانات خلقی شدید ما رو به سمت ناامیدی و موارد گوناگون دیگه سبب میده که ما نمیتونیم هیجان خود رو کنترل کنیم. عدم کنترل هیجانات طبعا که اونمو احساس ما را، عاطفه ما را، ذهنیت ما را آسیب میزنه. ترس از تنهایی است. وقتی ما بیکار میشیم تنها میشیم. یکی از مشکلات اصلی بیکاری تنهایی است. ما تنها خود احساس میکنیم. چرا؟ ببینید وقتی در یک جمع میریم که همگی کار دارن، همگی شغل دارن، یکی از همکار خود قصه میکنه، یکی از رئیس خود قصه میکنه، یکی از مریض خود قصه میکنه، یکی از مشتری خود قصه میکنه، ولی تو هیچ چیزی برای قصه کردن نداری. چی کار میشه؟ خود را از اون محیط دور میسازی. چون وقتی چیزی برای قصه کردن نداشته باشی و نشان دادن برای دیگران نداشته باشی، احساس میکنی که دیگه به اونجا تو تعلق نداری. به اون ماحول، به اون محیط، به اون جمع دیگه تعلق نداری. خود را میکشی از اون. چون حتی امی کونا در مورد رئیس خود صحبت میکنن، در مورد همکار خود صحبت میکنن، سر ذهن بد میخوره. این بد خوردن سر ذهن تو باعث میشه که بازم ثبات عاطفی پذیر شد. احساس شرمندگی میکنیم، احساس سرزنش میکنیم، خود را سرزنش میکنیم، میگیم که دیگه والله او ظرفیت لازم نداره. باعث میشه که شدیداً به افسردگی مواجه شیم. و ما وقتی میریم به سمت مهارت‌های غیر شناختی گروه دوم، یکی از مهارت‌هایی که در اینجا آسیب پذیر است اعتماد اجتماعی است. ما اعتماد خود را به سایر افراد به شدت از دست میدیم. اعتماد ما به افراد دیگر کاهش پیدا میکنه و شدیداً آسیب پذیر میشه. چندین عامل که خیلی از عوامل شبیه عوامل است که روی احساس و عاطفه ما تاثیرگذار بود، روی در حقیقت اعتماد اجتماعی ما تاثیرگذار است. ارزش و هویت ما کاهش پیدا میکنه. یه وقتی ارزش و هویت ما کاهش پیدا کرد، ما کمتر به دیگران در حقیقت اعتماد میکنیم. وقتی خود ما احساس بی‌ارزشی کردیم و خود ما شک میکنیم و در یک نحو احساس حسادت بر ما رخ میده. این احساس حسادت به این معنی است که ما به دیگران باز اعتماد نکنیم. احساس شرم و طرد شدگی میکنیم از اجتماع. فرد بیکار ممکن است از اون وضعیتی که برش پیش آمده حرم بخوره. به یک نحوی احساس کنه که از اجتماع طرد شده، خود را از دیگران دور کنه و به اعتمادش به دیگران ضربه بزنه. و ما ناراض میشیم از دیگران. گاهی قضاوت‌های منفی دیگران و حتی گاهی دلسوزی بیجای دیگران باعث میشه که ما به نیت افراد شک کنیم و اعتماد ما از بین بره. مثلا وقتی بیکار هستی، یک نفر میاد ناحق دلسوزی میکنه، برای یک چیز را کمک میکنه، تو به نحو فکر میکنی که به خاطر که بیکار هستی آمده تو رو کمک کرده، به خاطر که بیکار هستی تو رو تحفه داد. این به نحوی باعث میشه که تو از دیگه مردم بدت بیاد، بدت سرت بد بخوره. و یک مورد دیگه ای که امکان داره ما اعتماد خود را نسبت به دیگران از دست بدیم به عنوان یک فرد بیکار، یکی دیگران قضاوت بیجا میکنه، قضاوت منفی میکنه، او برو میگه حتما چندان ظرفیت نداشت که رئیس جواب داد، چرا فلانی مثلا منفک نشد، چی آدم بیکار شد. این باعث میشه که به نحوی ما روی قضاوت افراد
به نحو شک کنیم و به نحوی قضاوت سر ما بد بخوره، اعتماد ما به مردم کم شود. بگوییم که تو در وقتی که من نیاز داشتم که حداقل خطت بگیری، چیزی در مورد من نگویی، آمد قضاوت بیجا کرد. ما دیگه توانایی تامین نیاز خود را نداریم. مشکلات مالی منجر میشه که ما احساس ناتوانی در تامین نیاز خود کنیم و کنترل اعتماد به نفس خود را از دست بدیم. کنترل به اعتماد به نفس خود را که از دست دادیم، اعتماد ما به اجتماع هم کاهش پیدا می‌کنه. شبیه که انزوا تاثیرپذیر بود روی در حقیقت عاطفه ما، روی احساس ما، روی اعتماد ما به اجتماع هم تاثیرگذار است و این انزوا باعث میشه که ما کمتر در حقیقت یک رابطه مبتنی با اعتماد را با اجتماع ایجاد کنیم و یا او را حفظ کنیم و احساس بی‌کیفیتی میکنیم، احساس شرمندگی، احساسی که میکنیم من به اندازه کافی و ظرفیت را ندارم و به خاطر بیکار شده خود ما را که باعث میشه که ما مثبت عاطفی ما ضربه ببینه، هم اعتماد ما به اجتماع. یک چیز دیگه ای که بیکاری باعث میشه ما اعتماد خود را به اجتماع از دست بدیم، یه که وقتی ما بیکار میشیم مردم ذاتاً از ما دور میشه. چرا میگم اینمی آدم بیکار است نتونه که از ما قرض بپاید؟ چون ما بیکار بودیم و درآمد نداریم دیگه، مشکل مالی منجر شده بر ما، نتونه که از ما قرض بپاید. حتی دوست رفیق شاید پیامت بعد از یک هفته جواب بده بگوید که والله میبخشی من دسترسی به اینترنت نداشتم، در حالی که میبینه که از 24 ساعت حتما 16 ساعت آنلاین است. این باعث میشه که ما حتی اعتماد خود به نزدیکترین دوست خود از دست بدیم. اعتماد ما به اجتماع آسیب برسد. و از طرف دیگر که باعث میشه که ما اعتماد خود را به اجتماع از دست بدیم این است که وقتی ما به عنوان بیکار، به عنوان کسی که در جستجوی کار هستیم، در ده ها شرکت سی وی میتیم، یکیش هم برای مصاحبه زنگ نمیزنه و ده ها تا اینترویو میریم، در جریان اینترویو میگه تو بسیار یک آدم با ظرفیت هستی، ما باز بر زنگ میزنیم ولی هرگز زنگ نمیزنه. این باعث میشه که ما به حرف هیچ کس دیگه اعتماد نکنیم. و شرکتی که در جریان مصاحبه میگه که بسیار خوب مصاحبه دادی، تمام ظرفیت‌های لازم رو داری، ما بر زنگ میزنیم، او دیگه زنگ نمیزنه، اعتماد ما به او از بین میره، حتی با شرکت‌های دیگه از بین میره تا اندازه‌ای که دیگه حتی حاضر نیستیم سی وی خود را اپدیت کنیم و سی وی خود روان کنیم برای پیدا کردن یک شغل جدید. پس از اون لحاظ اعتماد ما به اجتماع هم از بین میره. خب یک سوال اینجا پیش میاد است که شاید افرادی که بیشتر کم مهارت هستند بیکار شوند، نه ای که بیکاری باعث کاهش مهارت شود. و افرادی که مهارت کمتر داره میره بیکار میشه، باز بیکاری روی مهارتشون تاثیر میگذاره، هنوز مهارتشون بیشتر کم میشه. باز من چه کار کردم؟ من اونمو افرادی که مهارت کمتر داره به کلی از تحلیل خارج کردم. آمدم فقط تمرکز کردم روی مهارت‌های متوسط بالا. و نتیجه را که گرفتم این است که هنوز درجه آسیب پذیری emotional stability یا ثبات عاطفی ما بیشتر شد. چرا؟ به دلیلی که یک آدمی که ماستری داره بیکار میمانه، ثبات عاطفیش بیشتر آسیب پذیر است نسبت به کسی که با مثلا درجه تحصیلی صنف 9 بیکار مانده. چون چرا این ثبات عاطفی آسیب پذیرتر است برای ماستری؟ و میگه خب من یک زحمت کشیدم، 16 سال درس خواندم، لیسانس گرفتم، 2 سال دیگه هم درس خواندم، ماستری گرفتم، 18 سال زحمت کشیدم، بیکار هستم. اما داستان اصلی که یکی گفته بود که تو چرا درس میخوانی؟ گفته بود والا درس میخوانم در 2 سال لیسانس شوم، ماستر شوم، بعد کار پیدا کنم، درآمد کسب کنم، زندگیم بهتر شود. گفته بود آخر چی میشه؟ آخر شید. او گفته بود من از اول هیچ هستم. پس اون که از اول هیچ هست زیاد نگران نیست، او چیزی برای از دست دادن نداره. وقتی چیزی برای از دست دادن نداره دیگه ثبات احساسی هم زیاد آسیب پذیر نیست. یک آدمی که در هر حال یک چیز است، ولی وقتی خود در یک درجه بالای از تحصیلی رسیدی و مطمئنم هستی اگر این روند بیکاری ادامه پیدا کنه، اون چیزی را که به دست آوردی، کسب کردی، درس خواندی و زحمت کشیدی، مهارت را به نحوی در وجود ذخیره کردی و جمع کردی،
این بیکاری باعث میشه رو از دست بده، بیشتر روی ثبات عاطفی ما تاثیر گذار، بیشتر کلوند میکنه مغز ما را، ذهن ما، بیشتر ما را با افسردگی مواجه میکنه. ولی مهارت هست، چی بخوایم چی نخوایم. خب سوال دیگه پیش میاد، اگر ما مهارت خود را از دست بدیم چی میشه؟ به نحو بیکاری بود، مهارت از دست داد، چی میشه؟ شما اینمی گراف را که میبینید تاثیر مهارت را روی دستمزد نشان میده که تمام از اینا بالاتر از صفر است. میبینید کلش مثبت است، به این معنی که مهارت بیشتر یعنی درآمد بیشتر. البته شما میبینید که درجه در کشورهای مختلف فرق میکنه و برعکسش هم صدق میکنه، مهارت کمتر یعنی درآمد کمتر. حالا وقت شما در اثر بیکاری مهارتتان کاهش پیدا میکنه، اتومات درآمدتان کاهش پیدا میکنه. کاهش مهارت یعنی کاهش بهره‌وری و مؤلدیتتان. وقت مؤلدیت کاهش پیدا کرد، دیگه کارفرما اون معاش قبلا قرار بود برات بده دیگه نمیده. پس این سطح دستمزد ما را کاهش میده. اگر خود مهارت بالا میبره، کاهش مهارت پس پایین میاره. پس از اون لحاظ کاهش مهارت باعث میشه که ما سطح دستمزد خود از دست بدیم. یعنی بعد از اینکه یک دوره بیکاری تجربه میکنیم و دوباره وارد بازار کار میشیم، در اغلب موارد سطح دستمزد ما نسبت به سطح دستمزد قبل از آغاز بیکاری یا قبل از تجربه بیکاری کمتر میشه. و این عوامل گوناگونی هم وجود داره که باعث میشه ما بیکار شیم. و چیز دیگه ای که شما اینجا میبینین یه است که دقیقاً نشان میده این گراف که کدام از دست دادن کدام نوع مهارت بیشتر درآمد ما را آسیب میزنه. بیشتر درآمد ما را آسیب میزنه. اگر یادتان مانده باشه در جریان بحث ما گفتیم که از جمع مهارت‌های مثلا شناختی، مهارت حسابی ما بیشتر آسیب پذیر بود. تأثیر آسیب پذیری مهارت حسابی بالای سطح دستمزد نسبت به هر چیز دیگه بیشتر است. و من شکل که آسیب پذیری مهارت‌های شناختی اولیه باز بیشتر بود، تأثیرش روی درآمد هم بیشتر است. و مهارت‌های غیر شناختی ثانویه که تأثیرش روی مهارت کمتر بود، روی درآمد هم کمتر است. چرا مهارت‌های شناختی کاهشش روی درآمد بیشتر تاثیر گذاره است؟ به خاطر که مهارت‌های شناختی کمک میکنه ما مستقیما کار را انجام بدیم. مهارت‌های غیر شناختی در روند کار به عنوان یک انرژی اضافی کوشش میکنه ما را همکاری کنه. ولی مهارت‌های شناختی اصلی اوی انرژی است. اصلی اوی انرژی است. مثلا شما وقتی یک موتور را در نظر میگیرین، مهارت‌های شناختی در حقیقت اونمو تیل است که شما در موتور میندازین که موتور حرکت میکنه. مهارت‌های غیر شناختی شبیه موبلایلی است که به صورت کمکی شما میندازین در موتورتان که به نحوی این ماشین زود خراب نشه. و شما موبلاین در روز تبدیل نمی‌کنید، ولی مهارت‌های اما تیل باید در روز تبدیل شود، هر لحظه‌ای که خلاص میشه تبدیل شود. این مهارت‌های شناختی باید همیشه اپدیت شود. از اون لحاظ اگر اپدیت نشه سطح درآمد ما کاهش پیدا میکنه. شما وقتی در این محور عمودی اعداد منفی رو میبینید، به این معنی است که بیکاری باعث میشه که ما اون مهارت‌های خود را از دست بدیم و از دست دادن اون مهارت‌ها باعث میشه که ما درآمد خود را از دست بدیم بعد از ورود به بازار کار. خب در خدمت نتیجه گیری تا خلاصه کنیم بحث این وبینار را، است که مهارت‌هایی که در زندگی روزمره کمتر استفاده میشه مثل مهارت‌های حسابی بیشتر آسیب می‌بینه. همچنین مهارت‌هایی که به نحو متأثر از فشارهای مالی و غیر مالی است مثل ثبات عاطفی احساسی بیشتر آسیب پذیر است. علاوه بر مهارت اعتماد اجتماعی و در حقیقت وظیفه شناسی تاثیرپذیری بیشتر داره نسبت به بیکاری. ببینید این دو موضوع را اگر باز مشخص کنیم، یک بعد فردی و بعد اجتماعی، از دست دادن ثبات عاطفی یک بعد فردی داره. ما ثبات خود را از دست دادیم، ولی از دست دادن یک اعتماد اجتماعی باز یک بعد اجتماعی داره.
ما که اعتماد خود را به افراد دیگه از دست دادیم و به ترتیب سایر بیکارا اعتماد خود را نسبت به اجتماع از دست داد، به یک نوع اعتماد اجتماعی کلی در جامعه آسیب میپذیره. شما مثلا جامعه افغانستان که درجه بیکاری خیلی بالاست، به این را از لحاظ اعتماد اجتماعی مقایسه کنیم با فرضاً انگلیس که درجه بیکاری پایین است، و مثلا ژاپن که درجه بیکاری پایینه. طبعا که اعتماد اجتماعی به شدت آسیب دیده در افغانستان. یک کسی از ما پول قرض میگیره، ما دیگه اعتماد نمیتونیم که این پول رو بدیم، دیگه پس گرفته خودتون است نه خودتون است. انسانایی که بیکار چون به ده ها تا شرکت سیوی خود را داده کار پیدا نتونسته، سر هر چی که شرکت است به اعتبار شده، سر هر چی که دفتر و اداره است به اعتبار شده. پس از این لحاظ در بعد اجتماعی اعتماد اجتماعی آسیب می‌پذیره در کل، در بعد فردی باز اما ثبات عاطفی ما، و در بعد مهارت‌های شناختی باز مهارت‌های حسابی ما. و ما راهکارها در چی است؟ امکان داره که بعضی از اینا کاربردی نباشد، ولی حداقل تلاش کنیم که استفاده کنیم. اولی که ما به نحوی حتی اگر بیکار هم هستیم در زندگی روزمره خود، باید مهارت خود را عادت بدیم که استفاده کنیم. اگر بیکار هم شدیم، مثلا یک محاسبات ساده، نوشتن، برنامه‌ریزی، حل مسئله، به نحوی کوشش کنیم که همیشه خود درگیر بسازیم. حداقل اون امور اگر به شکل واقعی نمیشه که ما فرضاً یک دکتر بیکار بشه، به شکل واقعی نمیشه که شما جدول صحیح تان در خانه داشته باشین، در خانه یک نمونه ورچوال یا مجازیش بسازیم، تمرین کنیم. یا حداقل امروز مانکن و بعض چیزای دیگه هست برای تمرین، سر از اونها تمرین کنیم یادمانه. و برنامه‌های آموزشی کوتاه مدت و هدفمند است. در دوره‌های آموزشی کوتاه مدت اشتراک کنیم که کم هزینه است و باعث میشه که ما مهارت‌هایی را که به بازار کار نیاز داریم اونها رو تقویت کنیم. خوشبختانه در عصر دیجیتال و در عصر اینترنت اینا ساده است. ما میتونیم به مهارت‌های به برنامه‌های آموزشی کم هزینه و حتی گاهی وقتا رایگان دسترسی پیدا کنیم در دوره بیکاری که مهارت خود رو تقویت کنیم. از طرف دیگه ببینید، دوره بیکاری اگر ما واقعا بتوانیم استفاده کنیم، اگر واقعا انگیزه استفاده کردن داشته باشیم، دوره است که نه تنها ما باید مهارت خود را از دست ندیم، بلکه باید بیشتر هم به دست بیاریم. برمیگرده به انگیزه و اراده خود ما. چون در دوره بیکاری ما فرصت بیشتر داریم که از برنامه‌های مختلف و متنوع بهره مند شویم. برای در دوره کاری اشت داریم، انج پس مییم، اونمو یک کار روتین روزمره را هر روز تکرار کرده میریم. فرصتی که مهارت جدید بیاموزیم، دانش جدید کسب کنیم کمتر است. ولی دوره بیکاری فرصت رو بر ما میده که با هزینه کم در برنامه‌های گوناگون اشتراک کنیم، یک مهارت جدید یاد بگیریم. مهارتی که مبتنی بر بازار روزگار است. راه حل دیگه یادگیری از طریق عمل است، یا چیزی که به نام لرنینگ بای دوینگ یاد می‌کنیم. ایجاد فرصت‌های کارآموزی است، پروژه‌های کوتاه مدت است، کارهای داوطلبانه است. حداقل اگر فرصت کارآموزی بر ما وجود نداره، پروژه کوتاه مدت وجود داره، داوطلبانه کار کنیم. بریم به یک شرکت، به یک اداره، به یک نهاد بگوییم که بر من معاش نده، ولی من کار میکنم. یا حداقل به یک نحوی زمینی را فراهم کنیم که ما بتانیم برامون مهارت‌های خود در روزمره تمرین کنیم. مثلا من در همین روزهای اخیر دیدم که دانشگاه آنلاین زن و یک شرکتی به نام ژکفر فکر کنم که توافقنامه امضا کرده که محصولین ما را برای کارآموزی بپذیرد. ببینید این کارآموزی یک بخش از لرنینگ بای دوینگ است، یعنی یادگیری از طریق عمل. شاید حتی محصل ما اون چیزی را که در سمستر اول آموختن یک بخش عمده‌اش فراموش کرده باشه در سمستر 4. ولی این یادگیری از طریق عمل، از طریق کارآموزی باعث میشه که ما مهارت مبتنی بر بازار کار را بیاموزیم. و حمایت فعال از کسایی که در جستجوی شغل است که برمیگرده به نهادها و سازمان‌ها که باید کار کنه. از افرادی که در جستجوی شغل است باید از اونها حمایت کنه در قسمت ساختن سی وی و در قسمت ساختن برنامه کاری برای اونها به نحو زمینی ارتباط افراد بیکار با کارفرماها فراهم کنه. حتی ما یک پیشنهاد داشتیم که کشورهایی که ظرفیت داره باید یک
نهاد را ایجاد کنند به نام نهاد حمایت از بیکاران. برنامه‌های مختلف را اینا را اندازه کنند. یک برنامه‌شی باشد که با یک قدرت عظیم و قدرت کلان، چون هر چقدر اینا مثلا ظرفیتشان بیشتر شود، قدرت شازده‌نشان بیشتر میشه. که کسایی که به کارمند نیاز داره اول از همین طبقه‌ای که بیکار هستن استخدام کنند. در کشورهای دیگه مثل کشورهای بعضی از کشورهای سوسیال اروپایی مثل جرمنی و اینا، یونینا یا اتحادیه‌های کارگری خیلی قوی است. از همون خاطر است در تحقیق خود من به این نتیجه رسیدم، به این نتیجه را دریافت کردم که در همون کشورهای سوشال دموکرات یا به نحو کوردینیتد مارکت اکانومی یا اقتصاد کار تنظیم شده که برش میگیم که دولت‌ها به نحوی دخالت میکنه در تنظیمش، کمتر آسیب میبینن. به خاطر که اونجا اتحادیه‌های کارگری قدرتمند است، بیشتر جلوگیری میکنه از بیکاری افراد. حتی اگر شما اول کس رو استخدام میکنید باید دلیل قوی بر استخدامش داشته باشید و وقتی رو اخراج میکنید باید یک دلیل فوق العاده قوی داشته باشید که اخراج کنید. و اگر نه اتحادیه کارگری اومدن یخن تان میگرفت چرا مثلا عضو اتحادیه کارگری ما اخراج میکنید. ولی در کشورهای دیگه که اونمون نهادها قوی نیست، مثل افغانستان، مثل سنگ پلکمان واری هر رقم که شد کرد ما مجبور هستیم اون طرف بریم، چون هیچ کس نیست که ما حمایت کنیم. وقتی حامی نداشتیم بیشتر متاثر هستیم. پس این بود برمیگرده به نهادهای کلان که کار کنیم و به نحو بازم تقویت ارتباطات اجتماعی و حرفه‌ای یک از راهکارهای دیگه است که ما از این طریق کوشش کنیم که همون شبکه‌های ارتباطی اجتماعی خود را حفظ کنیم، تعامل خود را با اجتماع و مردم حفظ کنیم تا از این طریق حداقل اونمون اعتماد اجتماعی ما آسیب نبینه. و در قسمتی که ما جلوگیری کنیم از آسیب پذیری ثبات عاطفی و احساسی خود، این است که ما مشاوره های روانشناختی رایگان یا کم هزینه را اندازه کنیم که بازم برمیگرده به نهادهای پالیسیس هاست که به نحو برنامه های را اندازه کنه که اونمو افرادی که در اثر بیکاری آسیب میبینه از لحاظ احساسی روانی و افسرده میشه، اونا را کوشش کنن که به نحو اما انگیزه وجودی و ماهیت انسانیشان رو زنده بسازه. خوشبختانه یک از برنامه‌هایی که اکثرا ما در دانشگاه آنلاین زن داریم، برنامه‌های مثلا مشاوره است، خیلی کمک کننده است. چون گاهی معاصرین خود زیاد جدی نگیرن و برنامه‌ها را، ولی واقعا کمک کننده است. شدیداً و برنامه‌ها کمک کننده در حفظ اونمو تعادل روانی و احساسی ما. رواناً تعادل نداشتیم دیگه، نه دست ما تعادل داره، نه پای ما تعادل داره، نه ذهن ما تعادل داره، هیچ چیز تعادل نداره. پس از اون لحاظ این بحث خیلی مهم است. مورد بعدی امروزه استفاده از پلتفرم‌های یادگیری آنلاین است. ما کوشش کنیم در دوره‌ای که بیکار هستیم حداقل اگر اونمو زمینه تمرین عملی محیط کار وجود نداره و شیوه‌های مختلف آنلاین بریم جستجو کنیم که کدام مهارت جدید امروز در بازار کار نیاز است، او رو یاد بگیریم که وقتی روز دیگه ما قرار است CV خود را به یک جای بتیم، ما یک چیز را، یک مهارت را داشته باشیم که هیچ کس دیگه نداره. اونایی که در حال حاضر کار میکنن، چون اونایی کار میکنن فرصت کسب مهارت جدید را نداره، بلکه ما از بیکاری خود نه به عنوان یک مانع، نه به عنوان یک چالش، بلکه به عنوان یک فرصت جدید برای کسب مهارت جدید استفاده کنیم. پس بیکاری نباید یک چالش، بلکه یک فرصت برای یک فرصت جدید برای کسب مهارت جدید باشه. وقتی شما یک دوره بیکار تجربه میکنید، یک مهارت جدید میآموزید، وقتی CV خود رو روان میکنید، کارفرما میبینه که شما یک مهارت جدید روز را یاد دارید، هیچ کس دیگر یاد نداره. طبعا که شما یک نقطه قوت دارین اینجا، شما یک سنگینی دارین، یک وزن دارین که دیگران نداره، با وجود که تجربه بیکاری رو دارین. پس این باعث میشه کارفرما اما جذب مهارت جدید میشه و شما را استخدام کنه. و بازم بحث اخیر ما اونمو مشوق برای کارفرما هاست که بازم برمیگرده به نهادهای پالیسی ساز. ایده است کشورها سوبسایدی میده یا همون یارانه میده برای شرکت ها که افراد را که بیکار هستن جذب کار کنن.
از شیوه های مختلف اونا را تشویق میکنه تا اونا افرادی که بیکار ماندند اونا را ترجیح بدن در قسمت استخدام، تا که فردی که در حال حاضر کار داره. مثلا وقتی یک شغل اعلان میشه، ما در یک شرکت کار دارم ولی در یک شغل دیگه چون معاش بیشتر داره اپلای میکنه و همزمان یک کسی دیگه که بیکار است هم اپلای میکنه. پس این قسمت اونو کسی که بیکار است اپلای میکنه وقتی او ترجیح داده شود، بازی دولت یک شکل یک مشوق را ارائه کنه با کارفرما، مثلا درجه مالیاتش کم کنه، سبسایدی بده برش، فرصت تجارت بین الملل برش فراهم کنه. به شکل وقتی راهکارها بر اونا فراهم میشه، اونا هم کوشش میکنه باید افرادی که بیکار تجربه کردن استخدام کنه. خب فکر کنم بحث ما در همینجا ختم است. تشکر از اینکه گوش سپردیم به آنچه که ما ارائه کردم و امیدوار هستم که مفید بوده باشه و دقیقاً از اینا ما بخش چالش نه، بخش فرصتش بیشتر استفاده کنیم. از بیکاری به عنوان فرصت جدید برای کسب یک مهارت جدیدش استفاده کنیم تا اینکه او ابعاد منفیش سر ما تاثیرگذار باشه. تشکر و سپاس. سعدی در یکی از زیباترین ابیاتش میگوید: نشستن براه بادیه رفتن به از نشستن باطل، در مراد نیابم به قدر وسع بکوشم. نشستن در ساحه امن و قرار گرفتن در بیکاری آرام آرام به فرسایش مهارت می انجامم، ولی حرکت هر چند کم ناجی خوب ما در این راه است. از جناب محترم پهنیار دکتر جاوید احمد گلستانی مراتب قدردانی و تشکر خود را ابراز می کنم که با ارائه ارزشمندشان و شریک نمودن تجربیاتشان ما را بیشتر با این مسئله آشنا ساختن. بدون شک مطالب ارائه شده سبب تغییر مثبت اذهان و برای تک تک اشتراک کنندگان مفید واقع شده. یک بار دیگر شما تشکر میکنم استاد محترم بابت ارائه ارزشمندتان. خداوند اجرش به شما نصیب بگردانه. بدون شک موضوع هم جالب بود و بیان شیوا و رسای شما تعداد اشتراک کنندگان تا آخرین لحظات برامو 1900 یعنی در حد 900 و 1000 نگه داشت. باز هم تشکر میکنم از شما استاد محترم. تا اینکه شما هم گلو تازه میکنین فرصت میتیم به عزیزانی که سوال دارن. رسیدیم به بخش سوالات وبینار. از عزیزانی که سوال مطرح میکنن مورد که ذکر میکنم را جدا تقاضا میکنم. یکی ای که لطفا خود را کوتاه اول معرفی بکنین، بعد سوال خود را بسیار کوتاه، مختصر و مرتبط با برنامه مطرح بکنین. از شما خواهش میکنم که در زمینه همراه ما همکار باشین. عزیزانی که دستشان بالا هست من تک تک نام میخوانم و سوالاتتان مطرح بکنین. بانو سحر میاخیل، دانشکده انجینری، بفرمایید کوتاه‌تر و خود را اول معرفی کنید. سلام خدمت آذار محترم. سحر میاخیل هستم، محصل 15 انجینری و سوال ما امروز از محترم استاد ای بود که چگونه بیکاری مزمن میتواند منجر به حاشیه نشینی اجتماعی و طرد نهادها شود. تشکر. تشکر میکنم. استاد محترم سوالات را چند سوال یک جا بگیرم یا جدا جدا پاسخ میدین؟ فکر کنم چند سوال یک جا بگیریم بعد پاسخ بدیم بهتر است. درست است. خب سوال بعدی هم داشته باشیم از بانو شیرین گل نظری. شما هم سوالتان را کوتاه‌تر مطرح بکنین و بفرمایید. تشکر، سلامت باشین. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام درود خدمت جناب رئیس صاحب، اساتید گرامی، آمر صاحبان، رئیس صاحبان و همچنان یک سلام ویژه خدمت مهمان ویژه ما. من شیرین گل نظری هستم، محصل سمستر دوم دانشگاه ژورنالیسم و ارتباطات. خیلی خوشحال هستم که بر من فرصت دادید تا سوال خودم مطرح بکنم. من از جناب استاد اگه امکان داشته باشه 2 تا سوال می داشته باشم. سوال اول میست که جناب استاد چی کسی پاسخگو است وقتی که یک نسل پیش از آن که وارد بازار کار شود مهارتش، استعداد، تواناییش از دست میره یا امی استعداد خود از دست میده؟ سوال دوم من هست که آیا بیکاری امروز فقط یک مشکل اقتصادی هست یا میتواند فردا به یک بحران اجتماعی و امنیتی تبدیل شود؟ تشکر، سلامت باشین. تشکر میکنم بانو نظری عزیز. استاد حتما که سوالات شما را نوت گرفتن. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو الهه عظیمی، محصل دانشکده اقتصاد. لطفاً کوتاه خود معرفی بکنیم و سوال خود را مطرح کنید.
بانو الهه عظیمی هستین شما؟ خب فکر کنم که مایکشان مشکل داره. سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو فرخ رؤوفی. بفرمایید. سلام و وقتت همگی بخیر. فرخ رؤوفی هستم که از قابلگی حالی سیمستر افت. البته سوالم ای است آیا کسی که بیکار مزمن داره یا که همیشه بیکار هستن آیا منجر به این کسی که چی مثلا دیپریشن پیدا میکنه آیا امکان داره که کس از بیکاری دوامدار دیپریشن بگیره؟ تشکر، وقتتان بخیر. تشکر میکنم از شما. همچنان سوال بعدی رو می داشته باشیم. لطفا تا صدا نکردیم مایک خود را باز نکنیم. سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو زینب محمد عظیمی. بفرمایید. سلام علیکم خدمت استاد محترم تمامی حاضرین. سوالم راجع به این است که چطور یک شخص که بیکار میشه تاثیرات بالای همه خانوادهشان میگذاره، یعنی امید خدا از دست میتن و افسردگی خدا از دست میتن. راه حل که میتونیم انجام بدیم که این فرد دوباره امیدوار شوه و امید بده بر خانواده خود، چگونه این راه حل داره؟ سوال ممی است. بسیار زیاد تشکر. تشکر میکنم. سلامت باشین. استاد محترم بفرمایید شما به ارائه پاسخ ها. نخست تشکر و سپاس از سوالات خیلی خوبتان. کوشش میکنیم به نحو جواب بدیم که همه سوالات را در بر بگیره. در اول اگر یادتان مانده باشه در جریان بحث من گفتم که یکی از مواردی که بیکاری در قبال داره انزوا است، حاشیه‌نشینی است. چون بیکاری باعث میشه که ما به نحو خود را یک رشته جدا بافته از اجتماع حس کنیم. چرا؟ مثل که در جریان صحبت ها هم به عنوان مثال گفتم که وقتی ما شغل داریم یا میریم در یک جمع قرار میگیریم که همگی صاحب یک شغل هستند، صاحب یک کار هستند، ولی ما بیکار هستیم. دیگرها در مورد شغلشان، در مورد کارشان، محیط کارشان صحبت میکنه، ولی ما هیچ چیزی برای گفتن نداریم. که باعث میشه که ما خود را منزوی احساس کنیم و در حقیقت آهسته آهسته خود را از اجتماع بیرون بکشیم، بریم به سمت یک انزوا و حاشیه‌نشینی. که بعد این حاشیه‌نشینی هم تاثیرگذار است روی طور مثال ثبات عاطفی ما، هم تاثیرگذار است روی اعتماد اجتماعی ما. به نحوی بازم باعث میشه که ما یک نوع خود را احساس طرد شدگی کنیم از اجتماع، از نهادها، از همه چیز. و طبعا که بیکاری باعث میشه ما به سمت حاشیه‌نشینی و انزوا بریم. در پاسخ به سوال سحرمیاخیل، در پاسخ به سوال شیرینگل نظری، چه کسی پاسخگوست که قبل از اینکه یک نسل ورود به بازار کار شود آنچه را که به دست آورده از دست داده، اونمو کسی که کار انجام داده، اون پاسخگوست. اما اینکه چه رقم پاسخگو بسازیم، چه رقم گوش از روش نوا بسازیم، یه هم برمیگرده برای ما که تا اندازه‌ای بگوییم که اون مجبور شده بشنوه. من گاهی میگم که ما مردم افغانستان در سطح جهان با مشکل مواجه هستیم. ظرفیت‌های ما نادیده گرفته میشه، نه تنها در وطن ما، ولی ما به اندازه باید تلاش کنیم که نفر مجبور شوه ببینه، نفر مجبور شوه ببینه، مجبور شوه راضی شوه و قبول کنه که ما ظرفیت لازم رو داریم. از اون لحاظ نمونه‌های کمی روزگار رو سر ما آورده، اونا مسئول است. و از طرف دیگه این بحث رو که ما اینجا کردیم، فرضاً وقتی بیکاری باعث میشه که ما اعتماد اجتماعی خود را از دست بدیم، خب طبعاً که معلوم دار است که بیکاری نه تنها یک معضل اقتصادی است بلکه یک معضل اجتماعی است. و وقتی ما در اثر بیکاری و مشکل ناتوانایی در تأمین نیازهای روزمره خود مواجه میشیم و این باعث میشه که ما با مشکل مالی مواجه شیم یا آهسته آهسته به سمت مشکل امنیتی میره، دزدی، سرقت و دهها معضل اجتماعی و امنیتی دیگه ایجاد میکنه.
در جوامع با نرخ بیکاری بالا ناامنی بیشتر است. قتل و کشتار و جرم و جنایت بیشتر است. پس یک مسئله امنیت اجتماعی هم است. در ظاهر قضیه، در اول قضیه مسئله اقتصادی است، ولی بعد میره روی مسئله اجتماعی، بعد میره یک بعد کلان منفی امنیتی ایجاد میکنه. و در قسمت سوال الهه عظیمی در جریان صحبت ها گفتیم که بیکاری باعث بشه که ما به دپرشن مواجه شویم و این دپرشن باعث بشه که ما در قدم ثبات عاطفی یا روانی خود را از دست بدیم. یک از مواردی که اگه یادتون مونده باشه در جریان بحث گفتیم که افراد بیکار یک نوع احساس شرمندگی میکنه، احساس سرزنش میکنه، خود را سرزنش میکنن، به نحوی از موقعی که پیش آمده شرمنده هستن، نمیخواین حتی امروی مردم قصه کنن و یا آهسته باعث میشه که عمیق‌تر و عمیق‌تر شه و این افراد احساس دپرشن و افسردگی کنن. پس طبعا این تاثیرگذاری هم داره. و در جواب سوال آخری یادم رفت که این سوال پرسیده بود، طبعا که بیکاری تاثیرگذار است نه تنها روی فرد بیکار، روی کل خانواده و خصوصا اگر او فرد بیکار سرپرست خانواده باشه، چون سرپرست خانواده در حقیقت اونمو تامین کننده اولیه نیازهای خانواده است. وقتی او با مشکل مواجه میشه به نحو کل فامیل با مشکل مواجه شده، چون او است که نیازمنده های خانواده رفع میکنه. او سرپرست میتونه مادر خانواده باشه، میتونه پدر خانواده باشه، میتونه هر دو باشه، میتونه برادر کلان باشه، خواهر کلان باشه. وقتی او با مشکل مواجه میشه کل خانواده با مشکل مواجه. و طبعا وقتی آمدیم در مورد راهکارهای گوناگون رو ما پیشتر براتون گفتیم که چیکار کنیم که مشکل رفع شه. ولی وقتی میایم در قسمت کار کنیم مسئله بیکاری رفع شه، خودم راهکارهای گوناگون وجود داره. یک راهکارش بازم جستجو در درون خود ماست و رفتن به سمت فرصت‌های جدید است. کار حضوری را از ما گرفت بریم به سمت آنلاین. امروز ده ها فرصت کار آنلاین وجود داره. دختر خانم‌ها در افغانستان از داخل اتاق نشیمن خود تجارت آنلاین میکنن. شما هم میتونید این کار را کنید. پس در اون صورت هر فرد دیگه، یک سرپرست خانوادگاه شاید در اول چالش برانگیز است، ولی نگذاریم که چالش دراز مدت شود و در یک طولانی مدت ما را تحت تاثیر خود قرار بده. از این لحاظ خلاصه بگویم با بیکاری سرپرست خانواده، کل بیکاری یک فرد در خانواده کل خانواده تاثیر میگذاره. مثلا سرپرست خانواده باشه. راهکارهای جدیدی اشتغال را باید جستجو کنیم تا از اون معضل خود را هم کامل خود نجات. سلامت باشید. تشکر از سوالات خوبتون. تشکر میکنم استاد محترم از پاسخ شما. همچنان من از دانشجوهای دانشکده اقتصاد ما تقاضا میکنم که سهیم باشند در برنامه. بانو سما هاشمی بفرمایید شما. بانو سما هاشمی هستیم؟ خب میریم به دوست بعدی ما، بانو مینا یا مینا میزان. بفرمایید شما. بانو مینا میزان هستین و نیستین بانو حسنا عظیمی. با اجازه و احترام خدمت ریاست محترم پاهنتون، حسنا عظیمی هستم، محصل سمستر دوم اداره و دیپلماسی از دانشکده حقوق و علوم سیاسی. سوال من راجع به موضوع برنامه ای بود که جناب استاد با این همه بیکاری که بین محصلان و فارغ التحصیلان به چشم میخوره، به نظر شما مهارت ها بیشتر به خاطر بیکار ماندن از بین میره یا به خاطر اینکه آموزش که در دانشگاه ها صورت میگیره با بازار کار جور نیست و به نظر شما دانشگاه ها واقعا چی کار میتونن در راستای حل این مسئله انجام بدن؟ ممنونتون. ممنون، سلامت باشین. بانو نسرین محمدی شما بفرمایید. سلام به همه همکاران و همسنجی عزیزیم. نسرین محمدی هستم، محصل دانشگاه آنلاین زن دانشکده اقتصاد. سوال به این بود که مثلا قسم که استاد محترم گفتن بیکاری باعث انزوا، باعث مثلا کاهش مهارت
و چیزهای مهمتر مثلا یک نکته که باعثی پایین آمدن مزد میشه، این چه ربطی مثلا به بیکاری داره؟ فکر کنم که صدای شما این قسمت مهم سوالتان کمی صدایتان درست نداشتیم. لطفا دوباره مطرح بکنید کوتاه‌تر. درسته. سوال می بود که امی بیکاری چگونه باعثی پایین آمدن مزد یا همون درآمد کارگر میشه؟ تشکر میکنم. سلامت باشین. سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو معصومه مظفری. هستین؟ بفرمایید. حتما نیستین یا همه که رو باز کردن نمیتونین. سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو شایسته هادی. نمیدونم مشکل چی هست. سلام به همه. من کدام سوال نداشتم، دستم تو خود. سلامت باشین. فرصت دوباره واگذار میکنم به بانو الهه عظمی، محصل دانشکده اقتصاد. اگر میتونین که سوالتان رو مطرح بکنین. خب پس میریم به دوست بعدی ما، بانو عاطفه فیاض، دانشکده روانشناسی. سلام درود استادان گرامی، انشالله که جور سلامت باشم. یک سوال داشتم از جناب استاد محترم و اوی بود که یک کارگر در زمانی که یک بیکاری اجباری رخ میده چه قسم میتونه که سلامتی روان خود حفظ بکنه؟ و تشکر از سخنان شما. تشکر میکنم. سلامت باشین. سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو مینا کاکر. بفرمایید شما همچنان. با عرض سلام و خدمت ریاست محترم دانشگاه و همچنان خدمت شب گرامی. من دو سوال داشتم. سوال اولم ای که خودمی بیکاری چیست و به چند نوع است؟ البته ببخشید منظورم بیکاری چند نوع است. و دومی که فرق بین بیکاری استکاکی و ادواری چیست؟ خودم محصل دانشکده طب معالجوی سمستر 5 هستم. بازم تشکر. تشکر میکنم بانو کاکر عزیز. سوال آخر می داشته باشیم البته به این دور از بانو مشتری حکیمی. شما هم سوال خود را مطرح بکنید بعد انشاءالله که استاد میپردازم به جواب. سلام، وقت بخیر خدمتی همه شما. حکیمی هستم، محصل رشته اقتصاد سمستر اول. سوال من بود که چرا نرخ بیکاری ممکن است حتی در رکود اقتصادی پایین باشه و رشد بالای سرمایه گذاری همچنان هم بالا باشه، رشد سرمایه گذاری بالا باشه. تشکر میکنم. استاد محترم بفرمایید. سلامت باشه. تشکر. یک خواهش دارم است که اگر سوالات مشخصا مطابق با موضوع برنامه باشد بهتر است. شما تعریف بیکاری در اینترنت هم سرچ کنید براتون میگه چند نوع است و بیکاری چی است. بهتر است سوالات مشخص مطابق با موضوع برنامه مطرح کنید. در قسمت سوالی که حسنا عظیمی پرسان کرد که آیا این بیکاری به دلیلی است که مثلا محصل و فارغ التحصیل مهارت خود را از دست داده یا به دلیل ناهماهنگی میان بازار کار و دانشگاه است. دو موضوع را براتون بگویم. یکی که در اغلب موارد در اغلب کشورها یک نوع ناهمگونی بین آنچه که ما در دانشگاه می‌آموزیم و آنچه که در بازار کار است نیاز است وجود دارد. و یک مورد دیگه هم است که معمولا دانش را که ما در دانشگاه می‌آموزیم دانش عمومی است. یعنی ما را به یک بعد عمومی تری از کار آماده می‌سازه. وقتی ما باز مواظب محیط کار میشیم باز ما یک نوع دانش دیگه داریم به نام دانش مبتنی بر محیط کار که تا اندازه دانش مبتنی محیط کار و دانش دانشگاهی با هم همخوانی دارند و تا اندازه نه. به دلیلی که در اغلب موارد هر محیط کار بعض مهارت‌های ویژه خود را نیاز داره که شما در دانشگاه را نآموختید و سور باید در محیط کار بیاموزید. اما این مسئله است که بازار کار و دانشگاه زیاد همخوانی نداره. اندازه بله ولی نه 100%. اما بحث ما اینجا این است که وقتی بعد از یک دوره کار ما بیکار میشیم
چه اتفاق روی مهارت ما میفته. دیگه از اول بیکار بودیم. و از طرف دیگه اینجا وقتی ما از مهارت صحبت میکنیم، مهارت ما مطابق با اونمو سنجش مهارت است که مستقل از سالهای تحصیلی ماست. اگر بحث دقت دنبال کرده باشین، گفتم که مثلا یک از مواردی که اغلب ما با او راجع میسازیم میگیم کسی که درجه تحصیل بالاتر داشت حتما مهارت بیشتر داره، ولی در اینجا درجه تحصیل بالاتر همیشه به معنای مهارت بیشتر نیست. چرا؟ به دلیلی که یک فردی که طور مثال در یک دانشگاه آمریکایی تحصیل میکنه با یک فردی که در دانشگاه آفریقای جنوبی تحصیل میکنه، هر دوش یک مدت زمان مصرف میکنه. فرضاً بر دوره لیسانس 4 سال. ولی دانشی که او فرد در دانشگاه درجه یک آمریکا آموخته با دانشی که او فرد در دانشگاه درجه مثلا برتر از هزارم آفریقای جنوبی آموخته، از زمین آسمان تفاوت داره. ولی ما به اینجا مهارت مستقل از اینکه کی در کجا درس خوانده سنجش کردیم. پس از این لحاظ اینجا زیاد ناهماهنگی بین مهارت و بازار کار نیست، بلکه این ارزیابی که در تحقیق ما انجام شده بر اساس دیتاهای انجام شده که افرادی که در بازار کار میکنن و بعد کار خود را از دست دادن ارزیابی شده که اینجا در حقیقت مشخصا بیکاری باعث کاهش مهارت میشه. و اما اون ناهماهنگی وجود داره که باعث میشه ما کار پیدا نکنیم، چون اون دانشگاه مهارت را که ما نیاز داریم یاد نداره. و نسرین سوال کرد که بیکاری چگونه باعث کاهش درآمد کارگر میشه. خب یک گپ معلوم دار است که اگر یادتون مونده باشه در بحث گفتیم که بیکاری باعث میشه ما مهارت خود را از دست بدیم. کاهش مهارت باعث میشه که ما نمو ظرفیت کار ما پایین بیاد، توانمندی کار ما پایین بیاد. وقت توانمندی کار ما پایین اومد، طبعا که کارفرما درآمد کمتر را برای ما پیشنهاد میکنه و پرداخت میکنه، ماش کمتر را پرداخت میکنه. از اون لحاظ است که بیکاری باعث میشه که ما درآمد کارگر کم شود، چون بیکاری باعث کاهش سطح مهارت، سطح مالیات و در سطح درآمد. و عاطفه فیاض فکر کنم سوال کرد که چگونه بیکاری اجباری سلامت روان افراد را متاثر میسازه. این سوال بهتر است که از یک استاد روانشناسی پرسان کنیم و مشخصا از استاد عادل زمانی باعث امور محصلان شاید بیشتر دانش فنی در قسمت داشته باشه، ولی دانش عمومی که ما دارمی است که راهکارهای مختلف وجود داره در کشورهای پیشرفته. امروز نهادهای وجود داره یا مراکز صحی مشورتی در هر منطقه وجود داره و وقت افراد به دلیل هر معضلی به سلامت روانشان آسیب می‌بینن برن به او مراکز رجوع میکنن. او مراکز برای خدمات روان درمانی ارائه میکنه. او یک راهکار است، ولی راهکارهای دقیق و علمی و تکنیکیش میشه از اساتید روانشناسی و کسایی که در بخش روان درمانی کار میکنه بیشتر پرسان کنیم. و فقط بود معلومات عمومی که چیزی که دانشجویان در قسمت صحبت میکنیم. و با معذرت که بیکاری چند نوع است و چیست میشه او رو در اینترنت پیدا کنین. بهتر است سمت سوالات تکنیکی بریم. چرا نرخ بیکاری در رکود اقتصادی اضافه میشه؟ این باز موضوع بحث امشب ما نیست، به خاطر که در بحث امشب ما کار ما است که بفهمیم که چرا بیکاری باعث کاهش مهارت میشه. یکی نرخ بیکاری در رکود اقتصادی چی میشه و چی میشه کاملا بحث جداگانه است که نیاز داره یک وبینار کامل در او گرفته شود که انشاءالله در آینده ها یک بحث مفصل در مورد خود داشتیم. سلامت باشید. مشکلات تکنیکی دامنگیر ما هم شد، مایکم باز نمیشد. تشکر میکنم استاد محترم. سوال بعدی را می داشته باشیم از بانو محدثه میرزایی، محصل دانشکده اقتصاد. سوال خود را مطرح بکنین دوست عزیز. سلام و عرض ادب دارم خدمت استاد محترم و شما برگزار کنندگان این برنامه. سوال من این بود که ما چی کنیم که بیکار نمونیم، همین شغل خود حفظ کنیم؟
یعنی چی باعث میشه که ما چه کار و چه راه حل است که ما بتونیم همین شغل خود همین حفظ کنیم و بعد هیچ بیکار نشیم. تشکر میکنم، سلامت باشین. سوال بعدی رو می داشته باشیم از بانو نازبو اعظمی. شما لطفا سوال خود را مطرح کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام وقت بخیر خدمت استاد بزرگوار و حاضرین در جلسه. سوال من از نازبو اعظمی هستم، محصل سمستر دوم دانشکده اقتصاد. سوال من است که در دوران بیکاری طولانی مدت چگونه میتونیم مهارت‌هایی که داریم فعلا نه تنها او را حفظ کنیم بلکه با بازآفرینی اونها مسیر شغلی را تقویت کنیم و فرصت‌های کاری آینده را تضمین کنیم. تشکر. تشکر میکنم. بانو فاطمه مدثر، شما بفرمایید. سلام خدمت رئیس صاحب دانشگاه، استاد گرامی و تمامی اعضایی که در این وبینار حضور داره. سوال ما از استادی بود که استاد محترم در کشورهای در حال توسعه مثل افغانستان چگونه بیکاری باعث از بین رفتن مهارت میشه در حالی که محصلین بعد از فراغت از دانشگاه هیچ وارد بازار کار نمیشه؟ تشکر. تشکر میکنم، سلامت باشین. استاد محترم، یکی از دوستان را دوستی با نامشان صدا زدم ولی سوالشون از طریق یک از مدیر صاحبان راجع کردم. سوال از اینایی هسته که بانو الهه اعظمی گفتن که دقیق ترین راهکار برای ایجاد شغل زدایی چی هست. میشه که سوالات رو شما پاسخ بدین. استاد محترم باز اگر ممکن بود چند سوال دیگر هم میگیریم، بفرمایید. سلامت باشید. تشکر. زنده باشید. در قسمت سوال محدثه میرزایی باید بگویم که کار کنیم که بیکار نمانیم. یک مورد است که گاهی بعضی موارد از کنترل ما خارج است. مثلا بنابر یک دلیل شرکت یا نهاد یا اداره که ما دو کار میکنیم به کلی ورشکست میشه که در اونجا همگی بیکار میشه. اون بیکاری ناشی از ورشکسته شدن سازمان یا اداره است که ما کار میکنیم. راه حلش است که ما نمانیم که سازمان ورشکست شود و بهترین ورژن خود را استفاده کنیم، کار کنیم که از ورشکست شدن سازمان جلوگیری شود. راه حل دیگری است که اگر ما بخوایم بیکار نشیم است که همیشه اپدیت باشیم، همیشه یک قدم بیشتر از دیگرها باشیم. اگر دیگرها 100 است ما 110 باشیم. چون معمولا یک چیز را مطمئن باشیم که وقت فرضاً رئیس شرکت تصمیم میگیره بنابر یک عامل چند نفر از کارمندان خود را اخراج کنه، اول میره به سراغ کارمندان با مهارت کمتر. پس وقت شما دیگرها 100 است و شما 110، طبعا که آخرین مورد شما هستین شاید به سراغتان بیاد. آخرین مورد منظور می است که وقتی شرکت کاملا ورشکست میشه به سراغ شما میاد. که زمان همگی خود رئیس هم بیکار میشه. اما در غیر صورت وقتی شما یک گام بهتر از دیگرها باشین، در حالت نرمال و عادی شاید هیچ وقت بیکار نشین. راه دیگه است که بیکار نشین است که کارآفرین باشین، کارجو. اقتصاد میخوانین کارآفرین باشین، روانشناسی میخوانین کارآفرین باشین. و جایی که رفته به دنبال این که در کلینیک مشاوره روانی یک کس دیگه کار کنین، خودتان کلینیک مشاوره روانی یا روان درمانی خود رو بسازین. طب میخوانین، بعد از فراغت با جایی که به دنبال کار کردن با شفاخانه یا کلینیک دیگه برین، خودتان شفاخانه و کلینیک خودتان بسازین. او زمان صاحب کارم خودتان هستین، فرمانده خودتان هستین، فرماندوا و کارفرما همگی خودتان هستین. بعد که او زمان برمیگرده واقعا به تلاش خودتان. وقتی تلاش کنین، زحمت بکشین، هیچ زمان بیکار نمیشین. و بحث بعدی در مورد بیکاری طولانی مدت که طبعا باعث کاهش مهارت میشه، ولی برعکس اگه ما برعکس حالت استفاده کنیم در قسمت بازآفرینی مهارت‌های خود که ما رو بیشتر آماده بسازه به مسیر شغلی بهتری است که همیشه کوشش کنیم در دوره بیکاری مثل که پیشتر هم گفتم به عنوان یک فرصت جدید برای کسب مهارت جدید استفاده کنیم. هر چه میشه در کشورهای پیشرفته بعد از یک دوره کاری مثلا 4 سال 5 سال کاری 6 ماه 1 سال خودشان رخصتی میکنن. به این دوره رخصتی یک نوع بازآفرینی میکنن.
تمام برنامه‌های آینده خود را فکر میکنن خب تا همین جایی را که آمدن، همین خط را تا همین نقطه که آمدن درست بود یا نه؟ اگر بخواین بعد از یک خط بهتر یک پله بالاتر برن با چی چیزای تغییر کنن، کدام مهارت‌های جدید را بیاموزن، چه چیزایی در وجودش بیشتر بازآفرینی شود. از اون لحاظ ما هم بتونیم حتی از بیکاری با وجود که یک پدیده منفی است در همون دوره جهت بازآفرینی مهارت‌های خود با استفاده از روش‌های گوناگون بریم به سمت کسب مهارت‌های جدید که چالشی که به نحو روی دیگه‌اش فرصت است استفاده کنیم. ببینید هر چیزی که چالش است مطمئن باشین که عقبه‌اش یک فرصت است. چالش و فرصت شبیه آینه است. اگر شما متوجه شده باشین ما با یک شیشه عادی نمیتونیم تصویر خود ببینیم، ولی با یک آینه میتونیم تصویر خود خیلی شفاف ببینیم. چرا؟ چون یک روی آینه جیوه شده است. جیوه شده یعنی تاریک است و روی دیگه آینه روشن. تا زمانی که جیوه نباشد این روشنی هم برای ما چندان کیفیت نداره. پس اون جیوه را اگر ما چالش فکر کنیم این روشنی یک فرصت است. پس اون چالش میتونه برای ما یک فرصت ایجاد کنه. پس چالش بیکاری برای ما فرصت کسب مهارت جدید ایجاد کرده. ما میتونیم در آینده با یک قوت بیشتر وارد بازار کار شد. و در قسمتی که بیکاری باعث میشه خصوصا در افغانستان محصولین قبل از اینکه وارد بازار کار شوند بیکار میشه و این باعث میشه که مهارتشان کاهش پیدا کنه. خب یک امر معمول است و هست متاسفانه در جامعه ما و انشالله که روز شود که ما هم شبیه جامعه پیشرفته این مشکل را نداشته باشیم. و سوال دیگه که از الهه از اینی بود من فکر کنم گرفته نتونستم چه پرسان کردن. اگر میشه امور تکرار کنیم که ما چه پرسیدیم. بله استاد محترم سوالشانی بوده که دقیق ترین راهکار برای شغل زدایی چی هست؟ همین گونه سوال داشتن فکر کنم. خب مثل که ما در جواب نازبو و همچنان محدثه گفتم این مسئله را که بهترین راهکار برای شغل زدایی کارآفرینی است. ببینید در سطح جهان بخش عمده از شغل را شرکت‌های خصوصی ایجاد می‌کنند. اون شرکت‌های خصوصی را کی‌ها ایجاد کردن؟ مثل ما و شما و افراد. و اغلبشان هم از صفر ایجاد کردن. و اونایی که خیلی هم موفق بودن خیلی از یک درجه پایین شروع کردن و با تلاش خیلی وسیع به جای رسیدن. بهترین راهکاری است که از امیال محصل هستین به این فکر کنید که بعد از فراغتتان چی کنید که خودتان کار ایجاد کنید به جایی که در جستجوی کار باشید. و اون زمان بهترین راهکار را خودتان دارین، نه تنها برای خود شغل ایجاد کردین، در کنارتان بر چند نفر دیگه هم شغل ایجاد کردین، اونا هم شما رو دعا کنید. وقتی بهترین راهکار میتونه برای شغل زایی باشه. البته از دید فردی خودتون. و از دید کلان سیاسی و اجتماعی و نهادی خود دولت‌ها مسئولیت داره که سیاست‌های لازم را به خاطر شغل زایی ایجاد کنند. دو تا پدیده در اقتصاد یک کشور خیلی مهم است. کار و قیمت. این دو تا پدیده باعث میشه که انسان‌های یک جامعه به جان برسه به نحوی. مثلا در روزهای اخیر که ما حتی شاهد قطع شدن اینترنت در ایران بودیم به ناشی به نحوی حالا که در عقبه چه میگذره به نحوی ناشی از افزایش قیمت‌ها بود. و در ایده از کشورها گاهی وقتا کلانترین چالش‌ها در مقابل دولت‌ها ایجاد میشه به دلیل بیکاری. پس یک بودش دولت‌ها است اما بود فردی راهکار بهترین راهکار کارآفرینی است. تشکر از سوالات خوبتون. تشکر میکنم استاد محترم یک بار دیگه از شما. خداوند اجر به شما نصیب بگردانه. خسته نباشین. واقعا وبینار مفید و ارزشمندی بود و سوالات خوبی هم مطرح شد و شما هم با حوصله‌مندی تمام جواب دادین. خداوند اجرش به شما نصیب بگردانه. پیش از اینکه به خاطر جنبندی دعوت بکنم دوستان عزیز جای نرین باشین که قرار است ویدیوی جالبی را ما داشته باشیم بعد از جمع بندی وبینار امشب
و توجه شما رو خواهان هستم و مطمئنم که شما هم لذت میبرین. حالا در این قسمت از برنامه محترمانه از محترم یوسف کاکر، آمر صاحب دیپارتمنت اداره و منیجمنت و تشبسات دانشکده اقتصاد دانشگاه آنلاین زن تقاضا میکنم که به جمع بندی وبینار امشب بپردازن. آمر صاحب محترم اگر هستین بفرمایید، مایک در اختیار شماست. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت مقام محترم ریاست دانشگاه آنلاین زن، آمرین گرامی دپارتمنت ها، اساتید عزیز، محصلین گرامی و اشتراک کننده های محترم. امید که همتان جور و صحتمند باشین و از گزند روزگار در امان الله متعال باشید. باعث افتخارم است که امروز در جمع شما عزیزان حضور دارم و موضوع وبینار امشب از بیکاری تا فرسایش مهارت ها، موضوعی که به گونه مستقیم با اوضاع امروزی ارتباط دارد و در عین حال یک مسئله جهانی به شمار می رود، موضوعی که بسیاری از جوامع با آن درگیر هستند و ارائه این وبینار را محترم بوهنیار استاد احمد جاوید گلستانی به عهده داشتند که تحقیقات، پژوهش‌های عمیق و ارزشمندشان در این زمینه و همچنان شیوه شرح و تحلیلشان واقعاً کم نظیر و به نوع بی‌پیشینه بود و جناب استاد توانستند که موضوع بیکاری و فرسایش مهارت‌ها را به صورت روشن، علمی و قابل فهم برای همه بیان کنند. در جریان وبینار جناب استاد گلستانی توضیح دادند که بیکاری تنها نداشتن کار نیست، بلکه اگر این وضعیت ادامه دار شود به فرسایش مهارت‌ها، کاهش اعتماد به نفس، افت انگیزه، دوری افراد از مسیر رشد و پیشرفت منجر می شود و همچنان پیامدهای اجتماعی آن اشاره کرد. و نکته مهم و ارزشمند این بود که جناب استاد محترم تنها به بیان مشکل بس نکردند، بلکه راهکارهای عملی و قابل اجرا را نیز مطرح کردند، از جمله بر اهمیت یادگیری مداوم، بروز نگه داشتن مهارت‌ها، آموزش‌های کوتاه مدت و مهارت محور، بازآموزی حرفه‌ای و استفاده مؤثر از فرصت‌های آموزشی تاکید کردند و همچنین نقش نهادهای آموزشی، دانشگاه‌ها، برنامه‌های حمایتی در آماده‌سازی افراد برای بازار کار و جلوگیری از فرسایش مهارت‌ها به صورت جدی در این وبینار برجسته گردید. این بخش از وبینار به ما نشان داد که هرچند بیکاری یک چالش بزرگ است، اما با آگاهی، برنامه‌ریزی درست، سرمایه‌گذاری روی مهارت‌ها می‌توان از پیامدهای منفی آن کاست و مسیر بازگشت به بازار کار را هموارتر ساخت. و در پایان صمیمانه اظهار و سپاس و امتنان و تشکری میکنم از محترم بوهنیار استاد احمد جاوید گلستانی بابت ارائه پربار علمی و راهگشایشان. همچنان سپاس ویژه دارم از آمریت وبینارها و کنفرانس‌ها، آمریت نشرات‌ها و همکارانی که با زحمتشان زمینه برگزاری برنامه ارزشمند را فراهم ساختند و تشکری میکنم از تمام اساتید، محصلین و محصلینی که سهم گرفتن، سوال پرسیدن و مهمانان گرامی که با حضور و توجهشان این وبینار را معنا بخشیدند و مطمئن به این هستم که ادامه چنین برنامه‌های میتواند یک نقش مؤثر در افزایش آگاهی، توانمندسازی افراد، بهبود وضعیت اجتماعی و اقتصادی جامعه ما ایفا کند. بازم تشکر از تمام شما خوبان. به سرای سپنج مهمان را دل نهادن همیشگی نرواست، زیر خاک اندرونت باید خواب، گرچه اکنونت خواب بر دیباست. با کسان بودنت چه سود کند، با کسان بودنت چه سود کند که به گور اندرون شدن تنهاست.
یک جهان تشکر از شما استاد محترم بابت جمع‌بندی جامع و کاملتان. تشکر میکنم از شما. همچنان این بود داشته های امشب ما، تا ای که در هفته های بعدی و وبینارهای بعدی با موضوعات مختلف دیگری به حضور شما می باشیم. شما را به خداوند یکتا میسپارم. تیم تکنیک اگر ویدیو آماده هست که میبینم آماده هست، لطفا پلی بکنین. تشکر میکنم. هیچ وقت فکر نمیکردم به این میرسم سوگندنامه را بخوانیم، ولی هیچ وقت فکر نمیکردم که این خوانده شد. من بسیار خوشحال هستم. تشکری میکنم از همه که نام دانشگاه آنلاین زن در یکی از معتبرترین ژورنال های بین المللی جهان به نشر خواهد رسید. سخنان افتتاحیه این محفل را با رئیس و مؤسس دانشگاه آنلاین زن پوهنیار عبدالفرید سالنگی آغاز می‌کنیم. جناب رئیس صاحب، مایک در اختیار شماست، بفرمایید. سلام به شما جناب محسن علمی، محمد دکتر صاحب سهیل عرفانی، رئیس صاحب دانشکده، سرپرست دانشکده طب مراجعه و رئیس صاحب اداری سمکنه صاحب بزرگوار، اساتید عزیز بزرگواری که داور هستند و استاد راهنما هستند، محصلین عزیز و همچنان دانشجویان عزیز که در شرف فراغت هستند. امیدوار هستم از صحت کامل برخوردار باشید. نمیخوایم ما صحبت بیشتر داشته باشیم، فقط که یک بار دیگر تشکری میکنم از اساتید عزیز و بزرگوارم که فرصت گذاشتن به خاطر دفاع از این مونوگراف و برای کسانی که دفاع میکنن در شرف فراغت هستند. برای محصلین عزیز ما آرزوی موفقیت میکنم. تشکر. به نام خداوند جان و خرد. به نام خداوند جان و خرد. به نام شرافت و وجدان انسانی سوگند یاد میکنم که به نام شرافت و وجدان انسانی یاد میکنم که استاد خود را همچون پدر خویش محترم شمارم. استاد خود را همچون پدر خویش محترم شمارم. دانش و هنر پزشکی را تنها در راه خدمت به انسانیت به کار گیرم. دانش و هنر پزشکی را تنها در راه خدمت به انسانیت به کار گیرم. سلامت بیمار را نخستین وظیفه خویش بدانم. سلامت بیمار را نخستین وظیفه خویش بدانم. هیچگاه داروی کشنده به کسی ندهم و راهنمایی که منجر به مرگ شود ارائه نکنم، حتی اگر از من خواسته شود. هیچگاه داروی کشنده به کسی ندهم و راهنمایی به مرگ منجر شود ارائه نکنم، حتی اگر از من خواسته شود. هرگز میان بیماران تبعیض قائل نشوم، چه فقیر باشند، چه ثروتمند، چه دوست باشند، چه دشمن، چه زن و چه مرد. هرگز میان بیماران تبعیض قائل نشوم، چه فقیر باشه و چه ثروتمند، چه دشمن، چه زن و چه مرد. تا زمانی که زنده ام حرمت این سوگند را نگه دارم. تا زمانی که زنده ام حرمت این سوگند را نگه دارم. چه دشمن، چه زن و چه مرد. هرگز میان بیماران تبعیض قائل نشوم، چه فقیر باشه و چه ثروتمند، دشمن، چه مرد. تا زمانی که زنده ام سوگند را نگه دارم. تا زمانی که زنده ام حرمت این سوگند را نگه دارم. اگر به این سوگند وفادار بمانم، از زندگی و حرفه خویش سربلند و کامیاب باشم. اگر به این سوگند وفادار بمانم، از زندگی و حرفه خویش سربلند و کامیاب باشم. و اگر آن را بشکنم برعکس آن نصیبم گردد. و اگر آن را بشکنم برعکس آن نصیبم گردد.
سال تمام شد دکتر سروان عزیز، فراغتتان مبارک باشه، سوگندتان مبارک باشه و اینا مطمئن باشین این سوگند شما خوردین در حضور الله متعال است و باید به این سوگندتان شما همیشه وفادار باشین. هیچ وقت به یک مریض ضرر نرسانین و هیچ وقت حقوق یک مریض پایمال نکنین، هیچ وقت تبعیض میان مریضانتان نداشته باشین. فقط به نیازمندترین مریضتان کمک کنین و همون قسم سلسله مراتب در نظر داشته باشین. بخیر سلامت باشین دکتر صاحبان، بازم فراغتتان مبارک باشه. یا میخوام از رئیس تشکری کنم، نه به عنوان کسی که در دانشگاه مسئولیت دارم، به عنوان کسی که واقعا بغضم گرفته این سوگند نامه را که خواندم، موقع هیچ وقت فکر نمیکردم به این میرسم، چون یک از آرزوها بود. من میفهم که زیادتر دخترای آرزو را داشتن که یک روز بتانیم این سوگند نامه را بخوانیم، ولی هیچ وقت فکر نمیکردم که این خوانده شود و هیچ وقت تصوری را نمیکردم که یک روز را من میخوانم، ولی امروز واقعا یک حس خیلی خوب در قلبم است. این گریه هم از خوشی است، از خوشی میریزه که بالاخره بگی سلام رسیدیم و تانستیم ختم کنیم، ولی انشالله این کار ما نیست، شروع کار ماست و ما ادامه میتیم. ممنون از زحمات رئیس صاحب هستم، واقعا تشکر. قهرمان زندگی دختر هستن، زندگی دخترها را نجات داد، قهرمان ماست، الگوی ماست و ابرمرد قدرت و قهرمان در تاریخ خودمان و در قلب هر بخش از قلب ما رئیس صاحب جا دارن، چون امروز ما هستیم که اینجا هستیم و به اینجا رسیدیم از برکت رئیس. تشکر از همه استادان گرامی، به خصوص از دکتر فرید سالنگی که بنیانگذار از پانتون بودند که دختران محروم و زنان محروم را در افغانستان به تدریس مشغول. تشکر. لحاظ مادی شاید ندانیم جبران زحمات سالنگی صاحب عزیز و تمامی اساتید بزرگواری که در این راستا با ما همکار بودن داشته باشیم. حتی اگر از حساب معنوی هم خواسته باشیم زحماتشان جبران کنیم، ولی با آن هم امکان پذیر نیست. اما در جناب دو اساتید بزرگواری که اینجا حضور دارن و تمامی دکتر صاحبایی که هستن، به سالنگی صاحب عزیز این قول 100% میدم که انشاءالله نام دانشگاه آنلاین زن در یکی از معتبرترین ژورنال های بین المللی جهان به نشر خواهد رسید و انشاءالله چون در جریان تحقیقی که انجام دادم به یک کیس خیلی نادری برخوردم که این کیس یک دختر خانمیه که بیش از 225 بار عملیات شده و هنوزم هیموفیلی هست و هنوزم به زندگی داره ادامه میده و این انشاءالله از ژورنال های معتبر بین المللی به نشر خواهد رسید و یک انعکاس گسترده به سطح جهانی خواهد دید که دانشگاه آنلاین زن با آن همه محدودیت هایی که بود، با آن اندازه فرصت هایی که دختران افغان هر فرصتی از اینا گرفته میشه ولی با اندکترین فرصت میتونن چنین دستاوردهایی داشته باشن. ممنون شما، وقت بخیر. به نام خدای علم و قلم. سلام خدمت همه، شب همه بخیر. دیگه من به نوبی خود میخوایم که چند سخن بگویم، زیاد وقتان نمیگیرم. تشکری خاص میکنم از رئیس سالنگی، از اساتید گرامی، از استادان ما در این مدت 2 سمستر که من درس خواندم در دانشگاه آنلاین زن. روز اول که داخل پانتون شدم آرزو ازیل داشتم که من یک روز فارغ شم و لباس فراغت به تن کنم و ما او آرزوام برآورده شد. تمامش از برکت پانتون آنلاین زن بود که من لباس فراغتم به تن کردم و امروز چپن سفیدم میپوشم، استاژ خودم گرفتم و دفاع مونوگرافم داشتم. بسیار خوشحال هستم. تشکری خاص میکنم رئیس صاحب، تشکر از زحماتتان، خداوند اجر دنیا و آخرت نصیبتان کنه. مثل دوی خودت خواندم، حتی ما وقتی که آشپزخانه میرفتم کار میکردم اما مایک ما آف بود اما درس گوش میکردم، میخواستم که به می روز برسم و من بسیار خوشحال هستم. واقعا قلبم تشکری میکنم از همگیتان، مدیون تمام زحماتتان هستم. من بسیار خوش هستم و روزی که من تقریبا 3 سال شفاخانه کار میکنم از من پرسان کردن که تو چطور میشناسی را. من بسیار با افتخار و کمال گفتم که من استادم بود در دانشگاه آنلاین زن. او لحظه که من و احساسی که داشتم رو نمیتونم بیان کنم. بسیار خوشحال هستم. تشکر میکنم از همگیتان، از زحماتتان، به دخترای قهرمان افغانستانم که بازم با وجود محدودیت هایی که داشتن بازم خدا رساندن.
بسیار زیاد تراژدی بودی سوگند یاد کردن هم که چقدر دیگه هم یه آرزو را داشته باشن. همیالا من دیدم که چقدر دیگه هم یه آرزو دارم. من میفهم که شما در اوج آرزوهایتان اما کشتی بختتان بر گل نشست، اما ما خوشبخت هستیم که در بدترین شرایط افغانستان لباس فراغت به تنتان کردیم. این بسیار زیاد جای خوشبختی را داره. ما این وظیفه را به نمایندگی از مردم افغانستان انجام دادیم. این در حالی است که دنیا زانو زد مقابل شما. دنیا زانو زد، اما یک جمع کادر علمی تان آمد در خدمتتان بود و مسیری رفت که دنیا نتانسته که بره. و ما خوشبخت هستیم که در این مسیر شما را کمک کردیم. یک بار دیگر این فراغتتان برای خودتان از طریق شما به فامیل عزیزتان که از شما حمایت کرد که من قلباً تشکر میکنم، از هر برادری، از هر پدری که در کنار شما استاد شد. این مسئولیت ما به تنهایی انجام ندادیم. اگر کمک از اونها نمی بود، از شما حمایت نمی کردن، بدون شک ما نمیتونستیم به این موفقیت برسیم. از مردم افغانستان که شما حمایت کردن، از اساتید عزیز و بزرگوار ما که عنصر اساسی دانشگاه استاد هست و اگر اینا نمی بودن ما با این موفقیت نمی رسیدیم. برای همه تان مبارکباد میگویم. امیدوار هستیم که مراحل بعدی زندگیتان هم از این قدر خوبتر باشه و سپری شود و روزی هر کدامتان در سمت‌های متخصص پروفسور ببینم و او وقت است که باز بیشتر خستگی ما رفع خواهد شد. فقط مبارکباد میگم. انشالله که مصدر خدمت به خودتان، به جامعتان، به فامیلتان و برای سایت خودتان. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام دارم و شب بخیری خدمت همه شما عزیزان. مسئولیت بسیار بزرگ و خطیری دارم در برابر مردم خود، در برابر سرنوشت و آینده که در افغانستان فعلا رقم خورده برشان، که اگر مساعد شود به عنوان یک دکتر در خدمت مردم باشن و در شفاخانه ها یا در کلینیک ها یا در هر جای دیگه انشاءالله کار بکنن، بسیار مهم هست که تجربه ما در علم هست. هرچی که ما تئوری ها رو میخوانیم، باز اگر در عمل بتوانیم او تئوری ها رو پیاده کرده، ما واقعا انسان های شایسته و درستی هستیم و میتونیم از علم خود درست استفاده بکنیم. به نام خداوند شفابخش و شفادهنده. عرض سلام و رحمت دارم به حضور ریاست محترم دانشگاه آنلاین زن، همچنین رئیس به دانشکده طب معالجوی، مدیران محترم دانشکده، اساتید عزیز و گرانقدر و بسیار فداکار دانشکده طب معالجوی گرانقدر و محصلین عزیزی که امروز در جلسه دفاع اونها هستیم و محصلینی که احتمالاً خارج از بحث دفاع هم حضور دارن که شاهد باشن به جلسه پیششون. صحبت‌های رئیس صحبت‌های کاملی بود در این قسمت. من خیلی وقت شما رو بگیرم، فقط یک موضوعی که خیلی علاقه‌مند هستم رو اشاره بکنم این هست که این لحظه بسیار ارزشمندی است. ما رسیدیم به بخش دفاع مونوگراف محصلین طب معالجوی. البته برای همه محصلین و همه دانشجویان این لحظه پایان امیدها برای رسیدن به یک رویا هست و تجلی و به وجود آمدن رویا هست. خب طب معالجوی یک مشکلی و یا یک داستانی که داشت این بود که سالهای درس خواندن در این رشته یک مقدار بیشتر هست، بیشتری داره، نیاز به تلاش بیشتری ممکن هست داشته باشه. و همین خاطر وقتی که شما میرسیم به لحظه دفاع مونوگراف، پایان دوره درسی شما هست و به نحو شما وارد دنیای طبابت میشه، خیلی لحظه ارزشمند و لحظه قدرتمندی هست از نظر من که میتونه راه زندگی شما بعدها دوباره ترسیم بکنه. یک بار دیگه پایان دوره تحصیلی شما به شما تبریک میگم. امیدوار هستم که بتونید در جلسه دفاع رضایت و قناعت اساتید عزیز خود به دست بیارید و نمره بالایی کسب بکنید. و علاوه بر همه اینها واقعا سپاسگزار دکتر صاحب‌های هستم که به عنوان استاد در این مسیر همراهی کردم با شما و آموزش‌های خود به شما دادم. امیدوار هستم همونطور که اونها اساتید ارجمند و گرانمایه‌ای برای شما بودم، شما هم دانشجویان لایق و شایسته‌ای برای اونها باشید.